بسیار سپاسگزارم از پیش از دوستان برگزار کننده برنامه، از گروهی که به هر حال برگزار کننده این نوع برنامه هست. سپاسگزاری میکنم همچنین از شما همیهنان گرامی که در این روز بارانی و در آستانه ایام مبارک تنکسگیوینگ اینجا آمدید و به این برنامه به هر حال در حدی که بتوانم من ارائه بدهم گوش بدهید. احمد کسروی یک شخصیت سرشناس اما گمنام در تاریخ ماست. از این منظر میگویم که سرشناس و گمنام، چون کمتر کسی است که نام او را نشنیده باشه و کمتر کسی است که نداند که او کتاب تاریخ مشروطه ایران رو که بیشتر ما در کسانی که برها تاریخ رو باش خواستیم آشنا بشیم، اول با کتاب تاریخ مشروطیت ایران، با تاریخ مشروطیت ایران آشنا شدیم و همچنین حتما شنیده این که او رو به دلیل انتشار کتاب‌های مانند شیعیگری در سال 1324 کشتند. 66 سال پیش در 20 اسفند 1324 خورشیدی. و چه بسا اگر زنده می بود و به دوران جمهوری اسلامی می رسید، از شمار نخستین کسانی بود که جان خودش رو از دست می داد. این که میگویم گمنام یا ناشناخته، از این منظر که در سپهر سیاست ایران در 150 سال گذشته روشن فکریگری قربانی سیاستگری شده و این دو از هم جدا نمونده، در حالی که این دو حوزه کاملا متفاوتی در دنیای غرب است. یعنی کار روشن فکرانه، کار روشنگرانه و کار سیاسی دو حوزه کاملا متفاوت است. کار سیاسی موضوعش تغییر فرمان روایی و سیاست های قدرت حاکم یا تغییر قدرت است. کار روشنفکری و کار روشنگران موضوعش تحول فرهنگی در جامعه است، دگرگونی های اندیشه‌ای در جامعه است. دیوار چین میان این دو نیست، ولی این دو کار کاملا متفاوتی است که در تاریخ معاصر ایران هر کسی که وارد کار نظریه پردازی شده، خواه ناخواه او به سیاست هم کشانده شده، یا به اجبار یا داوطلبانه. مثلا در مجموعه جنبش و چالش چپ ایران، اگر روشنفکری گرایشات چپ می داشت، باید سمت حزبی هم پیدا می کرد، به طرف یکی از گروه ها پیش می رفت و عضو یکی از دسته ها و گروه ها می شد. بعد از انقلاب که مثلا حزب توده دوباره علنی شد، ما متوجه شدیم که بسیاری از نویسندگان سرشناس ایران یا عضو حزب بودند یا علاقمند به حزب بودند. دولت هم این رو اجبار میکرد، یعنی شما اگر پرویز ناتل خاندری بودید، راه رو برای شما باز میکردن که سناتور بشید، یا اگر پژوهشگر دیگری بودید میتوانستید که به جای پژوهشگری در وزارت خارجه به کار بپردازید، و اگر هم استعفا نمیداد فریدون آدمیت، چه بسا که این کارهای بزرگ رو صورت نمیگرفت. و جالب اینجاست که در تاریخ ایران بیشتر کارهای ارزنده نظریه پردازانهی که صورت گرفته از سوی شخصیتهای برجستهی مانند مشیرالدوله یا فروغی یا آدمیت در دوران خانه نشینی اونها بوده. یعنی وقتی فروغی خانه نشین شد در دوره رضاشاه، رفت و کتاب حکمت در اروپا رو نوشت و کارهای دیگر برجستهی رو در اون دوران انجام داد. یا مشیرالدوله انگامی که کار دولتی نداشت، در واقع آمد و کار معروف، یعنی پیرنیا، کار معروف تاریخ ایران باستان رو به عنوان اولین معرفی ایران باستان به ایرانیان رو که بیشتر ترجمه بود و اقتباس به جامعه ایرانی ارائه داد. اما در این 150 سال آدم‌هایی هم پیدا شدند که بیشتر به دنبال نظریه پردازی بودند و کمتر کوشش کردند که به سوی احزاب سیاسی یا گروه های سیاسی بروند. اشتباه نکنید، منظور و مراد من این نیست که یکی خوب است و دیگری بد، ولی اینها دو حوزه کاملا متفاوت است. مثلا در حوزه سیاست و حوزه گفتمان سیاسی جامعه شما نمیتوانید وارد این بحث بشوید که امام زمان هست یا نیست، ربطی به سیاست نداره. ولی در حوزه نظریه پردازی میتوانید اندیشه های مذهبی رو به چالش بکشید. کاملا حوزه های متفاوتی است، شنوندگان متفاوتی هم داره. و در واقع یکی از بزرگترین گرفتاری های ماندگار نشدن دموکراسی و اندیشه های مدرن در جامعه ما این است که ما انسان های مدرنی که بتوانن این اندیشه ها رو از بنیاد به جامعه معرفی کنند خیلی کم داشتیم.
ما مستشار دوله تبریزی یا کسانی که بتوانند فکر مدرن رو به جامعه ایران بیاورند و این فکر رو به هر حال بالش بدهند بسیار کم داشتیم. در این دوران شخصیتی پیدا می شود به نام احمد کسروی، من خیلی کوتاه به زندگیش می پردازم، که او فرزند یک خانواده مسلمان مذهبی حکم آباد تبریز هست. اگر البته دوستان اینجا از آذربایجان باشن اونها بهش حکم آبار میگند، ولی همون حکم آباد هست. نیاکان او همه آخوند بودند، مسجدی در حکم آباد وجود داشت که اینها همه پیشنماز اون مسجد بودند، اصلا مسجد عمدا در اختیار اونها بود. پدر کسروی از کار ملایی کناره گرفته بود و به کار بازرگانی پرداخته بود و این خود کسروی از خردسالی پرورش پیدا کرده بود که آخوند بشه. میرود و شروع میکنه درس جدید خواندن، ولی با مرگ پدرش باز بر میگرده به کار و سرانجام هم میرود و درس ملایی رو تموم میکنه و به تشویق خانواده در 20 سالگی یک ملای تمام عیار، یک پیشنماز و منبری سرشناسی در تبریز میشود. و یکی از دلایلی که از منبر گریزان میشود این است که در همون زمان، یعنی انقلاب مشروطه، در 16 سالگی زندگی کسروی اتفاق میفته. در اون دوران وارد فکر و اندیشه مدرن و مشروطه خواهی شده بوده و در منبر در تبریزی که بیشتر ملایان مخالف مشروطه بودند به سود مشروطه صحبت میکرده، او رو تهدید میکنند، او رو کافر میخوانند و به همین دلیل هم درس کار ملایی رو کنار میگذاره و راهی قفقاز میشود برای جستجوی کار. اجازه بدید برگردم دوباره به دوره قبل. کسروی تا این زمان فارسی خیلی کم صحبت میکرده، زبان مادریش آذری است یا ترکی است، ترکی آذربایجانی است، زبان دومش عربی است. عربی رو به همون اندازه صحبت میکرده که ترکی آذری رو، و استاد عربی بوده. تا جای استاد عربی است که بعدها اشاره خواهم کرد، نخستین کتابهای او از جمله تاریخ 18 ساله، تاریخ 18 ساله آذربایجان به عربی نوشته شده اول و اولین بار هم در لبنان در سیدا در 10 شماره مجله الارفان به چاپ رسیده و این عربی او اونقدر توانا بوده که مدرسه آمریکایی بیروت از او درخواست میکنه بیاد به بیروت و درس عربی بده در اونجا. این توانایی او در زبان عربی بوده، ولی نابغه زبان است، چون در همون سفر کوتاهی که از تبریز برای یافتن کار به نخست به تفلیس و از تفلیس به باکو و از باکو به اشقاباد و از اشقاباد به مشهد میکنه و اولین بار مشهد و آرامگاه نادر رو در از راه روسیه میبینه، زبان روسی یاد میگیره در این سفر 6 ماهه. به خودش زبان ارمنی یاد میده، هم ارمنی کهن هم ارمنی جدید، برای اینکه بتواند تاریخ سالهای پس از اون بتواند تاریخ شهریاران گمنام رو بنویسه. به زبان فارسی اونقدر چیره میشود که یکی از برجسته‌ترین نویسندگان و آموزگاران زبان فارسی است و شیوه ویژه زبان فارسی نگاری و فارسی نویسی رو به وجود می آورد. در دورانی که 20 چند سال بیشتر نداشته در تبریز تاخت میزنه با مدرسه آمریکایی ها در اونجا، در کالج آمریکایی ها، که او عربی درس بدهد و به جای اون انگلیسی یاد بگیره. فرانسه به خودش یاد میدهد، به زبان اسپرانتو چیره می شود و کتابی برای آموزش زبان اسپرانتو به عربی می نویسد. بنابراین فردی است که بیگمان نابغه است از نقطه نظر توانایی جذب مسائل و فهم مسائل پیرامون خودش. و جالب اینجاست که این 70 کتابی که این مرد در زندگی خودش نوشته و بیش از 100 رساله دیگر، همه پس از 30 سالگی و تا پایان مرگش در 54 سالگی نوشته شده، یعنی محصول تنها 24 سال زندگی اوست و در آغاز کار هم اساسا به عربی می‌نوشته. من اینها رو فقط برای بیان نکته‌ای که می‌خوام در ادامه صحبت مطرح بکنم یا نکاتی که می‌خوام مطرح بکنم عنوان می‌کنم. و در ورود به تهران جلب یا جذب در واقع دادگستری یا عدلیه میشه در اون موقع، و با اینکه هیچ درس حقوقی و هیچ درس دانشگاهی ندیده بوده در امتحان قضات شرکت میکنه و با نمره بالای بالا در میان همه اونهایی که امتحان داده بودن عالی ترین رتبه قضایی رو میگیره و سال 1303 خورشیدی وارد عدلیه در ایران میشود و 10 سال در عدلیه، از سال 1301 عذر میخوام 1101 وارد عدلیه می شود و تا 1111 در عدلیه 10 سال در عدلیه کار می کرده. یکی از پاکترین قضات تاریخ ایران هست و
یکی از تواناترین وکیلان تاریخ معاصر ایران بوده و فردی است که برخلاف بسیاری از حقوقدانان ایران جدا باور داشته که شما بیگناهید مگر اینکه جرم شما اثبات بشود. فردی است که شجاعتش در دفاع از یک بزهکار یا کسی که جامعه او رو پیش از محاکمه محکوم کرده بوده، یعنی سرباز مختاری، رئیس شهربانی رضا شاه که با پزشک احمدی این دو رو بعد از شهریور 20 دستگیر کرده بودند، اون دفاعیات از سرباز مختاری رو به عهده میگیره و اگرچه پزشک احمدی محکوم به مرگ میشه ولی سرباز مختاری به دلیل دفاعیاتی که کسروی از اون میکنه از مرگ رهایی پیدا میکنه، فقط به 8 سال زندان محکوم میشه. ولی که اون محکمه رو تبدیل میکنه به محاکمه 16 سال دوران پادشاهی و میگوید که اگر قرار هست که سرباز مختاری اعدام بشود، نمایندگان مجلس شورای ملی هم بیشترشون شایسته اعدام هستند، چون اونها هستند که تایید کرده. بر روی در دوران قضاوتش شجاعتش تا جایی بوده که وقتی که به تشویق داور و به تشویق تیمورتاش، به تشویق تیمورتاش و با تصمیم داور دادیار اصلی تهران می شود، دادستان در واقع تهران می شود، اولین پرونده مهمی که بهش رجوع کنند شکایت اهالی اوین بوده. می دونید که یکی از روش هایی که در دوران رضا شاه وجود داشته این بوده که زمین های حاصلخیز رو با بهای بسیار اندکی می خریدند و جزو دارایی پادشاه می شده. از جمله روستای بسیار بسیار حاصلخیزی رو در نزدیک اوین قصد داشتن که بگیرن، اهالی اوین به دادگستری علیه دربار شکایت میکنه. کسروی که دادستان بوده رأی به سود اهالی اوین میدن و خب دادگستری داور چنین چیزی رو نمیپذیره و اون رو تقریبا به صورت تبعید به خراسان میفرستن که برود به بازرسی امور دادگستری در یا عدلیه اون زمان در مشهد بپردازه. یعنی گرفتار بودن باهاش، اون یه دماغشون بوده، کارش هم نمیتونستن بکنن، میپرسن اونجا که بگن فلان از مرکز به دور باشه. این رو خدمتتون برای این میگم که این واقع شخصیتش رو بشناسیم. چند ماهی که در اونجا بوده کارهاش انجام میشه، میخواسته بیا تهران، مرتب تلگراف میزده و جواب نمیشنیده تا بالاخره میگه من دارم میام. تلگرافی از تهران از سوی داور به عدلیه خراسان خطاب به کسروی، این عبارت این است که از وزارت جلیله عدلیه به سید احمد کسروی بی اجازه حرکت نکنید. کسروی تلگرافی میفرسته از سید احمد کسروی به وزارت جلیله عدلیه بی اجازه حرکت کردم و این شخصیتش هست. یعنی آدمی است که ترسی از جایی نداشته و به همین دلیل هم از دادگستری کناره میجوه، وکیل دادگستری میشه. اینجاست که در واقع دور سوم زندگی کسروی آغاز میشه. برگردم حالا باز به دوره دوم و دوباره میام به دوره سوم. دوره سوم در واقع آغاز دورانی است که فکر نوآوری دینی، اصلاحات دینی در اندیشه کسروی شکل میگیره. ولی دوره نخست، یعنی از سال 1300 که به تهران میاد، کار پژوهش رو آغاز میکنه و در این دوران نخست 11 سال پیش از این دوره سوم و سپس بخش بزرگی از دوره سوم، برخی از بزرگترین کارهای پژوهشی تاریخ معاصر ایران رو، کارهای بک رو به اصطلاح تحویل جامعه میده. مهمترین نقش کسروی در حوزه پژوهش فقط تولید کار نیست، این است که به چالش اندیشه غالبی که در میان بیشتر پژوهشگران و روشنفکران اون زمان ایران وجود داشته که اساساً غربی ها هستند که باید تاریخ ایران رو به ما معرفی کنند و هر چی غربی ها بنویسند حتما درست است، به چالش این میرود و نشان میدهد که بسیاری از نوشته های نویسندگان غربی از جمله ادوارد براون که دیگر کسی در موردش پرسشی نداشته پر از نادرستی است و این رو خیلی ها پذیرفتن و این رو در نوشته های خودش نشان میدن. اولین کاری که از اون منتشر میشود در سال 1303 کتاب جزوی کوچکیست به نام آذری یا زبان باستان مردم آذربایجان و کتاب در اون 60 صفحه بیشتر نیست. این کتاب هنگامی که منتشر میشه خیلی ها فکر میکردن به سبک و روال بسیاری از نویسندگان که وقتی یک فکر تازه یا شعر رو میخوان بگویند این رو به نام خودشون منتشر نمیکنن. این اسم احمد کسروی اسم ساختگی است، احتمالاً این رو علامه قزوینی نوشته یا شاید ملک و شعرهای بهار و به تدریج هستش که میپذیرن واقعا چنین شخصیتی وجود داره
و چاپ دوم کتاب با مقدمه خود قزوینی منتشر میشه. این کتاب از نقطه نظر طرح این بحث که زبانی به نام آذری وجود داره آنچنان تازه بوده که انگامی که این کتاب رو در اختیار انجمن سلطنتی آسیایی در لندن قرار میدن، انجمنی که اون زمان 150 سال از پیشینش میگذشته، کسروی رو به اتفاق آرا به عنوان عضو انجمن میپذیرن نادیده و یکی از تنها ایرانی هایی بوده که بدون داشتن دکترا، بدون داشتن یک رساله دکتری در واقع عضو این انجمن آسیایی بسیار معتبر میشود که هنوز هم پابرجاست این انجمن. کارهای دیگر او مانند همین که اشاره کردم، تاریخ 18 ساله آذربایجان که ابتدا به عربی نوشته شده، سپس خود او به فارسی برگردانده و بر او افسوده، کتاب شیخ صفی و تبارش که به جنگ در واقع اندیشه 400 ساله ای میرود که باورمند بودند به اینکه صفویان اصولا یک گروه شیعی مذهب بودند و شیعه در واقع پرچمدار وحدت ملی ایران شده، نشان میدهد که اصلا شیخ صفی شیعه نبوده، کرد تبار بوده، آذری هم نبوده و مذهبش هم شافعی بوده و کارهای از این دست. به هر حال کسروی جا باز میکنه ولی کسی رو از زهر خامه خودش محروم نمیکنه. حتی کسانی مانند ملک الشعرای بهار که در اون موقع به عنوان یک، شما اشاره کردید اینجا که قرار هست که به زودی دختر ایشون بیاد و در مورد کارهای او صحبت بکنه، خب در اون زمان ملک الشعرای بهار فقط شاعر نیست، پژوهشگر نیست، یکی از ستونهای ادب در جامعه ما محسوب میشه. ملک الشعرای بهار در نوشته این متهم میکنه به سرقت کتاب و نشون میده که در این زمینه ایشون دزدی کتاب کردن. به جنگ کسی مانند نفیسی میرود که او هم در اون زمان بسیار آدم محترمی بوده. نفیسی در یادنامه‌ای که چاپ کرده در مورد کسروی می‌نویسه که یک بار رو در خیابان دیدم، گفتم مدت هاییست که دی منزل ما نمیایی، چرا؟ گفت هرچی کتاب منزل شما بود خوندم، کتاب و ارزشی دیگه نیست، کاری من با شما ندارم که بیام. این رحل و رفتار به اصطلاح کسروی با آدم‌های از این دست بوده. آدم بسیار دشواری بوده از نقطه نظر کنار آمدن با اون مدل هایی که در پیرامون او در واقع چیره بودن در جامعه، تا جایی که وقتی فرهنگستان رو در ایران درست میکنن به این مرد که در واقع بزرگترین فرهنگستان زمان خودش از نقطه نظر ساختن واژه های درست فارسی از راه تاریخ بوده، او رو عضو فرهنگستان نمیکنن، چون همه اعضای فرهنگستان معتقد بودن که میآید و کار کاسه کوزه ما رو هم میریزه و نمیذاره ما کارمون انجام بدیم، چون با روش‌های چیره مخالفت داشته. و دقیقاً همین طبع سرکش اوست که از حدود سال 1311-12 شروع میکنه به نقد وسائل دینی. اینجا اجازه بدید که به اصل موضوع برگردم. از میانه جنبش مدرنیته در ایران، از زمانی که فکر نو در ایران مطرح میشود، یک مکتب فکری هم در میان پاره از روشنفکران مسلمان، بیشتر از جلسه یکی از دوستان از من پرسید که آیا واژه روشنفکر دینی درسته، من تردید دارم در بارش، ولی دست کم میتوان گفت که روشنفکر مسلمان، در میان پاره از روشنفکران یا منورالفکران مسلمان به وجود میآید که گرفتاری هایی در دین هست و این دین باید پالایش پیدا بکنه، یا برخی از اونها تا جایی میروند که معتقد بودن که اگر به دین نپردازیم و نقد به دین نکنیم، مدرنیته در جامعه ما پا نمیگیره. همون پروژه‌ای که در اروپا در واقع شکل گرفته بود، با این تفاوت که در اروپا به طور جدی با چیرگی هزار سالی ساختار کلیسا روبرو بودن، در ایران کمتر با این پدیده روبرو بودن. ما بیشتر با نظام‌های ایلیاتی در جامعه ایران روبرو بودیم تا ساختار کلیسایی ساورین یا مستقل به طور کلی، ولی این اندیشه شروع میکنه شکل گرفتن و اتفاقا در میان خود آخوندها هم شکل میگیره. شاید هم بتوان گفت که برخی از کسانی که به جنبش باب میپیوندند، نه مذهب بهایی، ولی به جنبش باب میپیوندند در آغاز کار، که بسیاری از اونها اصلا آخوند هم بودند، با این نگاه به جنبش باب میپیوندند که گرفتاری در این دین هست و این گرفتاری ها رو باید بهش برخورد کرد. ولی تا حدود سال 1300-1302-3 به روشنی معلوم نبوده که نقد این کسانی که به دین پرداختن چه بوده. اولین کسی که در واقع یک مقداری
منظمترین بحث رو شاید پیشتر از همه مطرح کرده جمال الدین اسدآبادی است که من فکر میکنم جامعه روشنفکری سکولار ایران به نادرستی او رو واگذار کرده به نیروهای مذهبی و به دین، یعنی سپرده که این مال اونهاست، در واقع مال اونها نیست. در واقع یکی از اولین روشن فکران مسلمانی است که فکر نو تولید کرده، حتی فکر نو بیشتر از بسیاری از مدرنیستای ایران. ولی به هر حال فکر سید ضعیف بوده از این جهت که دنبال بیداری مردم نبوده. کسروی این عبارت رو خیلی زیبا میگه، من یک بار این رو در مورد دوست دیرینم آقای پرویز شوکت گفتم، در مورد سید جمال الدین اسدآبادی میگوید که سید اگر به جای آن که از این دربار به آن دربار رفتی به بیداری توده پرداختی، عاقبتی بهتر می‌داشتی. و بنابراین اندیشه وجود داشته در پیش از شروع کار کسانی مانند کسروی یا شریعت سنگرجی، ولی بیشتر به دنبال این بودن که درباریان رو، شاه رو قانع کنن که کارهای اصلاحی انجام بدن، اتحاد اسلام ایجاد کنن. در دوران رضا شاه که به دلیل انقلاب مشروطه، به دلیل پیشرفت مدرنیته و در این حال خودکامگی دولتی، تا حدود زیادی دستگاه دین عقب نشسته بوده، یک فرصتی به وجود می آید که کسانی مانند شریعت سنگرجی که پیش از اون سخت مورد برخورد روحانیون و آخوندهای رسمی بودند، بتوانند کارهای جدید مطرح کنند و بگویند که برداشت تازه ما از مذهب این است. مانند هر مذهب دیگری، مذهب یا دین اسلام و مذهب شیعه هم مذهب قابل تفسیری است، یعنی شما میتوانید در اون خانش‌های خودتون رو پیدا بکنید. کسروی هم از اینجا شروع میکنه و جالب اینجاست که در این راهکار اول همکاریشو با قم، با یه گروهی از آخوندزاده ها و آخوندهای قم آغاز میکنه. مجله‌ای در قم منتشر میشود در سال 1312-13 به نام همایون. این بعد از موقعی که احمد کسروی کتاب آئین رو نوشته در دو جلد و در اونجا کوشش کرده که برداشت خودش رو از اسلام و مذهب و نوع آیین مردم توضیح بده. در این کتاب او هنوز یک مسلمان وفادار هست، واقعا فکر میکنه که اسلام چیز بسیار درستی است، منتها اسلام آلوده شده به پاره گرفتاری ها و بعد این آلودگی ها رو رفع کرد و مجله پیمان رو هم برای همین منتشر میکنه. در همایون همکاری رو با فرزند یکی از بزرگترین آخوندهای اونجا آغاز میکنه به نام مهدی پایین شهری. فرزند او کسی بوده به نام حکمی زاده. این حکمی زاده کسی است که بعدها در تاریخ ایران مشهور میشود به دلیل کار آیت الله خمینی، چون کتابی در سال 1322 به تشویق خمینی و با سبک خمینی، چون دیگه نباشید کسروی، با سبک کسروی مینویسد به نام اسرار هزار ساله، که آیت الله خمینی به اون جواب میدهد کشف اسرار هزار ساله، که به نادرست بهش میگویند کشف اسرار، در حالی که اسمش کشف اسرار هزار ساله است. و اصل کتاب هم 13 پرسش است از سوی همین حکمی زاده در همین زمینه مذهب، که اگر شما مثلا باور دارید به مثلا امام زمان چرا و چنین، پرسش های معینی است از روحانیان که بران می شود که کسی به اون پاسخ بده و فردی به نام سید روح الله موسوی حسینی که بعدها شهرت پیدا می کند به آیت الله خمینی یا امام خمینی، در سال 1123 به این کتاب جواب می دهد به نام کشف اسرار هزار ساله. این رو حاشیه خدمتتون بگویم که در میان همه کارهای آیت الله خمینی که در مجموعه صحیفه نور هر سخنرانی که کرده، هر اعلامیه که منتشر کرده، چاپ شده، این کتاب هیچ وقت در دوران جمهوری اسلامی تجدید چاپ نشده. تنها نسخه های موجود مال قبل از انقلاب. چرا؟ چون این کتاب طرفداری از سلطنت و پادشاهی در کنار اسلام کرده و این خب با اندیشه براندازی پادشاهی و سلطنت و غیره در تضاد هست و در چنین کتاب هیچ وقت تجدید چاپ در ایران جمهوری اسلامی نشده. کسروی همکاری میکنه با این مجله همایون و شما وقتی به کارهای کسروی از سال 1312 تا 1320 نگاه میکنید، میبینید که گام به گام نقد او به ارزش‌های دینی تندتر و تندتر میشود. وقتی به
خدا با ماست میرسه، تقریبا میتوان گفت که شمشیر رو از رو بسته و حرفایی میزنه که جنبه های هنوز کفرآمیز نداره. اول راه رستگاری رو می‌نویسه در سال 1316 و در راه رستگاری راجع به دانش‌های نو صحبت می‌کنه و میگه این دانش‌های نو باید با اسلام پیوند پیدا بکنه. ولی وقتی میرسه به کار مثلا کتاب که اشاره کردم، میرسه به کتاب خدا با ماست، نقدش تندتر میشه. در پیرامون اسلام که در سال 1121-22 نوشته، کسروی دیگه یک مسلمان منتقد نیست. کسروی کسی است که معتقد است در این کتاب که اسلام مذهب بسیار خوبی بوده، پیامبر پاکمرد عربی بوده که کار نیکی رو برای مردم عرب کرده، برای مردم جهان کرده، و این با دانش‌های امروز نخواند. و اگر ما بهروزی برای جامعه ایران و آینده می‌خواهیم، باید به دانش‌های امروز بپردازیم و باید فکر تازه داشته باشیم. خب و این جمله بسیار زیبایی است که میگوید، میگوید خرد که گرانمایه ترین داده خداست، باید هر کسی آن را نیک شناسد و پیروی کند، ولی مسلمانان این را نمیشناسند و ارجی نمیگذارند. ببینید دیگه نمیگه که افراد خرافی، میگه مسلمانان، ولی مسلمانان این را نمیشناسند و ارجی نمیگذارند. این جهان همیشه در حال پیشرفت است. پیشرفت یک بند برجسته ای از آیین جهان می باشد و باید هر زمان نیکی های دیگری در آن پیدا شود، ولی مسلمانان وارونه این را می شناسند و در نزد آنان گذشته از اکنون و آینده بهتر می بوده است. اصلش البته بند است، می گفته می بوده. بنابراین کسروی در اون دوران تقریبا می توان گفت به اولین مصلح منتقد به ارزش‌های دینی زمان خودش تبدیل می‌شود. چه زمانی است؟ زمانی است که جامعه در تب و تاب سیاسی می‌سوزه. یعنی جامعه ایران باز شده، دوران 16 ساله پادشاهی رضا شاه به پایان رسیده، نیروهای متفقین در ایران هستند، یک نوع دموکراسی ناقص در ایران شکل گرفته و به دلیل پیدایش این دموکراسی ناقص و حضور ارتش‌های خارجی در ایران، به ویژه حضور ارتش شوروی در ایران، یک حزب گردن کلفتی به نام حزب توده به وجود آمده و این حزب در کوتاه زمانی به نیرومندترین حزب سیاسی خاورمیانه تبدیل شده. بنابراین دغدغه و دل مشغولی دولتیان این حزب است و برای اینکه با این حزب رقابت بکنند و درگیر باشند، به کی باید متوسل بشود؟ اون نیرویی که مدرنیته ایران اون رو در واقع به پستوها و به مسجدها بازگردونده، یعنی به دین. این است که در دوران پس از شهریور 20 این دولت هست، این جامعه شهری ایران هست که برای مقابله با فعالیت‌های حزب توده دست به دامن علما می شود، تا جایی که زین العابدین رهنما که پیشتر از سوی محمد رضا شاه به نجف رفته بود تا از علمای نجف تلگراف تبریک پادشاهی برای محمد رضا شاه بگیره، چون نمیدادن این تلگراف رو، مطمئن نبودن که او روش پدر رو دنبال نخواهد کرد، تقاضا میکند از آیت الله قمی که دومین شخصیت برجسته نجف بوده بعد از آفتاب الحسن اصفهانی که دستگاه مرجعیت خودش رو به ایران منتقل کنه، چون میدانستن که با آمدن دستگاه مرجعیت او به ایران یک نیروی در واقع میتواند در مقابل اندیشه های مخالف یا اندیشه‌های چپ در واقع شکل بدهند. و این فکر رو هم در واقع نخستین بار انگلیسی‌ها به دولتیان ایران میدهند، چون انگلیسی‌ها در درازای تاریخ نسبت به همتاهای دیگر خودشون خیلی پیشروتر بودند در برانگیختن اندیشه‌های مذهبی در برابر چالش‌های ملی یا چالش‌های سیاسی رادیکال. حتی سید ضیاءالدین طباطبایی که در همون سال همزمان با قمی، چون قمی به تهران میاد، بالاخره به ایران میاد، اول تهران میاد بعدم از تهران میرود به مشهد. اینجاست که من میخوام تفاوت بین کار سیاسی و کار روشنفکری، روشنگری و شجاعت مردی مانند کسروی رو که به داوری من گمنام بوده برای شما بیان کنم. این دورانی است که حزب توده چندین روزنامه داره، ده ها هزار نفر یا عضو یا سمپاتیزان این حزب هستند، نیروی اصلی جنبش کارگری ایران شده و تقریبا میتوان گفت یک رقیبی در حوزه سیاست با دولت است. در این دوران تنها کسی که به نقد این نوع ارزش ها میپردازه و میگوید که دارد
این دینی که قرار بوده که در حوزه خصوصی باقی بمانه داره برمیگرده به حوزه سیاست، کسروی است نه حزب توده. یه در زمانی که کسروی پیرامون اسلام رو می‌نویسه، نشریه رهبر ستونی داشته که نهج البلاغه درس می‌داده و نزدیکی اصول مذهبی رو با سوسیالیسم و اینکه اینها با هم ده تضاد نیستن. وقتی که آیت الله قمی در تابستان سال 1322 با پشتیبانی دولت وارد ایران می‌شود، از تأسیس رادیو در ایران 3 سال بیشتر نگذشته بوده، ولی آدم‌هایی رو می‌فرستن که در تمام سفر او از کرمانشاه تا تهران برنامه او رو به رادیو تهران گزارش بدن. شما یک برگ کاغذ، یک خط در نشریات سیاسی اپوزیسیون ایران در نقد به آمدن بزرگترین مرجع تقلید، دوم مرجع تقلید شیعه با چنین استقبالی که به قول کسروی میگوید انگار که فاتحان استالینگراد وارد ایران شدن نمیبینید. و این تنها کسروی است که با این لحن صحبت میکنه. میگه دیری نخواهد بود که در این رادیو روزه هم خواهم بود و کردن و این هم شد. یعنی تمام پیشبینی ها رو با دقت داره انجام میده کسروی و میرود میگوید خب این کیست؟ یک آخوندیست آمده. چه دلیلی داره که شما از این آخوند استقبال کنید؟ چه دلیلی داره که او رو به در رادیو اینقدر بزرگ بکنید؟ در همون زمان است که حتی نشریات سیاسی چپ ایران شخصیت های مانند کاشانی رو ازش به عنوان حالا نمایندگان خرد، بعد ها میگن خرد بورژوازی یا غیره، برجسته میکردن. کسروی با اونها میتازه و در واقع میتوان گفت شمشیر نقد دینی رو از رو میبنده. در واقع کسروی اگر شرایط اجتماعی ایران گونه دیگری بود کتاب شیعه‌گری رو بیرون نمیداد و همون کار انتقادی آرام خودش ادامه میداد. ولی در واقع این این در واقع یک آقای شرکت بازمش ایجاد مشکل کردیم. من برای اینکه برای شما توضیح بدم که تا کجا جامعه شهری ایران فردی مانند کسروی رو دست تنها در این زمینه میگذاره، ماجرای سفر قمی رو تا حدودی براتون توضیح بدم. قمی وقتی به تهران میآید دیداری میکنه با چند نفر از وزیران و بعد میرود به مشهد. از مشهد یک تلگراف فرستاده، در این کتاب من این تلگراف رو آوردم، تلگراف فرستاده و تقاضا کرده که این قانون حجاب اجباری نه تنها کنار گذاشته بشه، از زنان به قول خودش محجبه پشتیبانی بشه، خانم‌های بی حجاب در کارهای دولتی دخالت نکنن، مدارس دخترانه پسرانه از هم جدا بشه. می‌دونید که منظور دبستان هاست، چون دبیرستان ها که جدا بوده، اینها از هم جدا بشه، در ادارات نماز بخونن و درخواست‌های دیگری رو که مطرح می‌کنه. دولت سهیلی بعد از تلگراف دوم جواب میدهد که در واقع در یک جلسه رسمی هیئت وزیران تمام درخواست‌های آقای قمی رو تایید می‌کنه و تلگراف می‌زنه به مشهد که درخواست‌های شما اجابت شد و این کار آغاز شد و شروع می‌کنن به جدا کردن مدارس دخترانه پسرانه و کارهای دیگری از این دست که در جامعه از اون زمان در واقع پا می‌گیره. عرض کنم که در این دورانی که کسروی شمشیر قلم رو از رو بسته و با جدی شجاعتی نقد میکنه به سفر قمی و نامه مینویسه به وزیر بعدی، نخست وزیر بعدی صاعد، در کتاب دولت به ما پاسخ دهد، در این دوران دولت در واقع دستورها و تقاضاهای آیت الله قمی رو اجابت میکنه، میپذیره و بر پایه تقاضای قمی شرعیات، درس شرعیات در کتاب‌های دبستانی آغاز می‌شود و پس از اون هم در درس‌های دبیرستانی در دوره آقای بروجردی. و کسروی همه اینها رو در کتاب‌های خودش توضیح داده، به نقد کشیده و می‌گوید جامعه‌ای که در این مسیر می‌رود جامعه مدرن نخواهد بود.
جامعه که در این راه گام برمی‌دارد در واقع داره برمیگرده به دوران قبل از مشروطه و خب مورد پرخاش روحانی بوده. یعنی در مجله معروف خودش در اون زمان پرچم چون پیمان رو بسته بوده پرچم رو منتشر میکرده پرخاش میکرده به این اندیشه ها و در نشست‌های هفتگی که داشته و هوادارانی که پیرامون خودش جمع کرده بوده. جالب اینجاست که کسروی در این دوران یک مدرسه است اندیشش برای خیلی ها که بعدها توده‌ای میشوند بعدها سکولار میشوند. یعنی کسانی هستند که در واقع اول از مسیر این پالایش فکری کسروی کار خودشون را آغاز میکنند و بعدها به اندیشه های سیاسی دیگه میرسند. ولی خود کسروی رو در واقع نه تنها بهش پروبال نمیدادن از او استقبال نمیکردن هیچ یک از نوشته های او در روزنامه ها و نشریات رسمی و غیر رسمی و اپوزیسیون به چاپ نمیرسیده چون از او بیمناک بودن. یعنی فکر میکردن که او داره یک بازی ساده سیاسی رو که در جامعه داره خوب جلو میره اینو داره به هم میریزه در عنصری رو وارد این بازی سیاست میکند که به قول یکی از نویسندگان به بیدار شدن شیر یا پلنگ خفته دین خواهد انجامید و چنین هم میکنه با نوشتن کتاب شیعه‌گری و پیش از اون یا به همزمان اون موقع در واقع صوفی‌گری و بهایی‌گری به دو مهمترین ستون اندیشه چند صد ساله جامعه یعنی مذهب و طریقت میپردازه و میتوفه و میگوید که جامعه برای اینکه پیشرفت پیدا بکنه کافی نیست که رسم و شکل مشروطه رو داشته باشه یا اداره جامعه دست مردم باشه باید این نوع اندیشه ها رو هم به نقد کشیم. حالا من قصدم این نیست که تا کجا درست برخورد کرده کجا تند رفته اما او تشخیص میداده که در کنار بحث سیاست باید به نقد بازگشت دین به حوزه سیاست پرداخت به حوزه عمومی پرداخت و میکرد این کار. افشاگری های او در نوشته‌های پرچم دشمنی زیادی رو به جان او می‌خره. در آغاز کار درگیری های زیادی میانه پیروان کسروی در شهرهای مختلف با طلاب بوده چندین بار تهدید میکنن او رو ولی از پس او بر نمیآیند و سپس به دادگاه او رو میکشانند و در دادگاه هم شکست میخورد. یعنی در دادگاه سه باری که او رو به دادگاه میکشانند تا سال 1124 به جایی نمیرسه. یعنی هر بار که او رو به دادگاه میکشانند او در واقع موفق میشه که حکم دادگاه رو تغییر بده و کار خودش ادامه میدهد. در بهمن ماه سال 1122 است که کتاب شیعه‌گری رو مینویسه و طوفانی به پا میکنه چون در این کتاب یکی از مهمترین مؤلفه های باور مذهب شیعه یعنی امامان و به ویژه به فقه جعفری میتازه و میگوید که اینها هم بدعت در اسلام است و هم به جنگ دانش ها رفتن. مثلا مثال میزنه ببینید با چه زبان ساده میگوید که چنگیز که به ایران آمده بود این عین عبارت نیست این در واقع بیان من از کتاب نیست میگه چنگیز که به ایران آمده بود و این همه از مردم کشت تیمور که به ایران آمد و این همه از مردم کشت و در نیشابور کسی رو زنده نگذاشت این مهم نیست ولی لنگ کفش علی اصغر و کشته شدن چند نفر در کربلا برای مردم ایران که هیچ نقشی در این کار نداشتن مهمتر است. خب این در اون زمان چنین حرفی رو زدن به راستی شجاعت می‌خواسته و توجه کنید با این صحبت ساده موضوع رو مقابل مردم قرار میده. میگه چه موضوعی برای شما مهمتره؟ اینکه چنگیز و تیمور آمدن یه تمدنی رو ویران کردن یا سر یک دعوای خانوادگی یا حتی مذهبی کسی در کربلا کشته شده که خب باید سوگواری کرد براش و اونها هم آدم های شجاعی بودن تعریف هم میکنه ولی این چه ربطی داره به مقایسهش با موقعیت کنونی؟ بعد مقایسه میکنه میگه در ایران در دوره آمدن جنگ در دوره جنگ جهانی اول و ورود نیروهای روس و انگلیس به ویژه انگلیس به ایران نزدیک به 40% جمعیت ایران کشته شدن مردند از قحطی بزرگترین قحطی تاریخ ایران در گرفت. میگه بر منبرها از این سخن نمیگویند ولی بر زندگی کسانی که ما نمیدانیم که بودن در کربلا اشک میریزن. این رو به مردم میگه و خطابش به حتی جامعه روشنفکری است که کدام برای موضوع برای شما برای ساختن جامعه مهمتر است. توجه کنید که بحثش با دین نیست. نمیگوید دین نداشته باشید.
میگوید چیزی جز دین هم باید داشته باشید و اون خرد است. بیاندیشید، توجه کنید که این رویدادهایی که خیلی هاش ساختگی است و واقعی هم نمیتواند باشد، این رویدادها در زندگی امروز شما تأثیر نداره. راجب گریه و زاری صحبت میکنه که چرا یه جامعه باید از راه گریه و زاری توانا بشه. اشاره میکنه به دو نفر مستشرق برحال سیاسی خارج، فرانسوی و آلمانی، که اینها آمدن کتاب نوشتن در مورد این که تعزیه و گریه و زاری مسلمانان و عزاداری های اهل شیعیان، این اصلا این دین رو بسیار توانا کرده. توصیه میکنه به اونها، میگه آلمان ها این جنگ رو احتمالاً خواهند باخت، وقتی باختن شروع کنن گریه و زاری، اگر سینه زن و زنجیر زن هم خواستن ما از ایران براشون میفرستیم که کشورشون رو بسازن. اگر این توصیه رو برای ما میکنید خودتون هم انجام بدهید. و میگوید که نه، اونها این کارو انجام نمیدن، میدونن که این کارو برای مردمی میگویند که اینها رو در واقع آرام بکنن. بنابراین دستی که، یعنی کاری که کسروی میکنه، دست جایی میگذارد که بسیار ریشه ایست و بسیار هم خطرناک. من به هیچ وجه باور بر این ندارم که همه کارهای کسروی درست یا نیک بوده. مثلا چالشی که با شعر فارسی آغاز میکنه، کتاب سوزانی که به راه میاندازه، اگرچه با یه انگیزه تلنگر به جامعه است، یعنی میگوید شما فقط از خوندن شعر و فعال گرفتن به جایی نخواهی رسید، ولی به هر حال بیم و حراسی رو در بین کسانی حتی ایجاد میکنه که شاید در بسیاری از زمینهای دیگه باش هماهنگ میتوانستن باشن. ولی اینجاست که در واقع شما فرومایگی جامعه مدرن ایران رو میتوانید دریابید. در اردیبهشت ماه سال 1324، پس از اینکه همه شکایت‌های حقوقی علیه کسروی ناتوان شده بوده، طلبه کمدانشی که 6-7 ماه بیشتر به نجف نرفته بوده از نجف میاد. در نجف اینکه نسخه‌ای از این کتاب یا دیده بوده یا شنیده بوده، اسمش رو هم برای اینکه جذابتر باشه به نام خانوادگیش تغییر داده بوده. فردی به نام مشتبه میرلوهی، درس خوانده مدرسه صنعتی آلمانی ها، متولد سال 1303، که مدتی هم شرکت نفت کار کرده بوده، با نام سید مشتبه نواب صفوی به ایران برمیگرده، این بار با عبا و عمامه. پس از 6-7 ماه بیشتر در نجف درس خواندن یا درس نخواندن. جالب اینجاست که در تاریخ معاصر ایران زندگی او رو اصلا از زیر رو کردن، یعنی میگویند که 6 سال در نجف درس دینی خونده. معلوم نیست بین کسی که سند و فوتوکوپی تحصیلیش رو، دیپلمش رو من در کتاب فدایان اسلام نشان دادم که در چه سالی، در سال 1022 فارغ التحصیل شده، چگونه میتونه در سال 24 به ایران برگرده و 6 سال هم توی این 18 ماه که 1 سالش هم شرکت نفت کار کرده درس دینی خونده باشه. اینم جزو معجزات باید باشه. ولی به هر حال برمیگرده، به نخست گلاویز میشه یا درگیر میشه، اول در یکی از جلسات با کسروی، سپس در چهارراه حشمت الدوله با یک همکارش به نام خورشیدی، با استعی که با پول یکی از پیشنمازهای یا امام جمعه های یکی از مسجدهای بزرگ تهران خریده بوده، به کسروی حمله میکنه. 2 گلوله به کسروی میزنن و او رو هم میگیرن و کسروی به بیمارستان میرون. جالب اینجاست که شهربانی، ببینید اینجاست که فرومایگی جامعه ایران نشون داده میشه. اینکه یک فردی بیاید و یک پژوهشگر، یک قاضی دادگستری، یک مصلح اجتماعی رو بخواد ترور بکنه، این قابل فهمه، نه قابل پذیرش، ولی میتوان فهمید که در یه جامعه عقب مانده کسی این کار رو بکنه. این واکنش جامعه است که شرم‌آوره. فقط 3 مقاله در روزنامه اون زمان، 2 مقاله در رهبر، 1 خبر کوتاه در اطلاعات و شاید هم 1 خبر کوتاه دیگری در ایران ما به چاپ میرسه و دیگر کسی در مورد مسئله کوشش در کشتن نه یک مرد ساده، یکی از بزرگترین پژوهشگران زمان خودش منتشر نمیشه. به جای اینکه جامعه روشنفکری ایران، به جای اینکه جامعه سیاسی ایران این کوشش برای خاموش کردن کسروی رو تبدیل کنه به یک کارزار برجسته و به جنگ چنین رفتاری برود، موضوع رو ازش تفره میره و
اصلا بهش برخورد نمی‌کنه. شهربانی هم گزارشی بیرون میدهد که گزارش حاکی بر این بوده که بعضی ها دیدن که کسروی اسلحه در دستش بوده و تیر از دست خود کسروی به پشتش خورده و خب این هم به هر حال جزء معجزاتی بوده که در اون زمان شدنی بوده کسی با سلاح که در دستش بوده دو تیر به پشت خودش بزن. به هر حال ضارب از زندان با وثیقه یکی از بازرگانان به نام اسکویی آزاد می شود و بلافاصله پس از آزادی با اعلامیه‌ای با عنوان اول عزیز تشکیل گروهی رو به نام فدایان اسلام اعلام کرد که در تاریخ ایران در 10 سال بعد از اون به راستی گروه کوچکی فتنه می‌آفرینه. کسروی می‌دانست که اینها باز به سراغش خواهند آمد ولی همچنان به کار خودش ادامه می‌داد. در درست 1 ماه پس از انتشار پس از کوشش نافرجام ترور کسروی اعلامیه‌ای منتشر میشه در قم بسیار تند به نام بخوانید و داوری کنید بخوانید و داوری کنید کتاب کسروی است، بخوانید و به کار بندید. عنوان اعلامیه است، معلوم استش که جواب به کسروی است که زیر این اعلامیه رو همین آیت الله یا اون زمان اسم آیت الله نبوده موسوی حسینی امضا کرده بودن، آیت الله خمینی. این در صحیفه نور موجوده، من عین نسخه‌ش هم در اینجا آوردم که میگوید که چرا جوانان مسلمان جواب این تبریزی بی سواد رو نمیدن، در واقع دعوت داره میکنه از اونها که جواب رو بدن. کسروی رو دوباره به دادگاه میکشانند و در یکی از مواردی که قرار بوده برود به بازپرس پاسخ بدهد، فردی به نام بلیغ در شعبه 7 بازپرسی دادگستری در کاخ دادگستری ایران، پروسه‌ای که بسیار محرمانه هم بوده، یعنی در روزنامه‌ها اعلام نشده بوده، کسانی به آگاهی فدایان اسلام رسانده بودند. دو برادر به نام امامی، اینها در پیشاپیش 10 نفر دیگر با سلاح گرم و چاقو به کاخ دادگستری می‌روند. در همون سالن بازپرسی کسروی رو با ضرب چاقو به طرز بسیار فجیع همراه با منشی وفادارش حدادپور میکشند و سپس با چاقوهای خونین و البته تیر هم میزنند، با چاقوهای خونین و الله اکبر گویان میآیند و سوار درشکه میشوند و در منزلشون میرند. بعضی از اینها رو دستگیر میکنند. خب شما تصور خواهید کرد که چنین کاری در کاخ دادگستری در روز روشن، کشتن یک وکیل، یک قاضی سابق، یک پژوهشگر، یک نظریه پرداز، باید پرخاش جامعه رو به آسمان، به کیوان برساند. همه باید در برابر کاخ دادگستری جمع شن و محاکمه این کشندگان رو بخواهند. آب از آب تکونه میخوره. یکی دو مقاله نوشته میشه و پس از آخرین مقاله که در ایران ما در میآید، در حدود 2 هفته پس از کشته شدن کسروی، دیگر جامعه دچار سکوت مطلق می شود. تا جایی که 6 ماه پس از کشته شدن کسروی که کنگره، اولین کنگره نویسندگان ایران که تقریبا هر کسی که کسی بوده در اون شرکت می کنه، حتی برای احمد کسروی 1 دقیقه سکوت هم اعلام نمی کند. اگر شما می خواهید ریشه پیروزی یک گروه نسبتاً کوچکی رو در پیشاپیش یک جنبش نیرومند دینی سالیانی پس از اون در بهمن ماه 1357 جستجو کنید، باید برگردید به عناصر فکری که در جامعه ایران کمک میکنه به بالندگی این نوع طرز تفکر. یعنی میگوید که ما میپذیریم فتوا رو، میپذیریم حق مسلمان رو در کشتن کسی که شهرت به کفر داره، میپذیریم که چنین کاری بدون کیفر واقعی بمونه، چون هیچ کس حتی برای 1 روز هم پس از محاکمه به زندان فرستاده نمیشه. جالب اینجاست که در جلسه هیئت وزیران قوام السلطنه، هجیر، اروپا رفته، درس خوانده، مدرن، اعلام میکنه که کسروی محدور الدم بوده، بنابراین کشتن او قتل محسوب نمی شود، باید او آزاد بود، قاتلین باید آزاد می شود و قاتلین آزاد می شود. و از روزگار اینکه یکی از همین برادران امامی سالیانی پس از اون، 4 سال پس از اون در مسجد سپهسالار
همین هجیر رو در هنگام پخش جوایز عزاداری حسینی میکشه و البته بعد از اون اعدامش میکنن چون وزیر دربار رو ترور کرده. ولی اشاره من در واقع به این است که ما با یک شخصیت روشنگر، با یک نظریه پرداز مدرن در جامعه ایران روبرو بوده ایم، با همه کاستی هایی که هر نظریه پردازی میتوانسته داشته باشه، و این جامعه در برابر کوشش برای خاموش کردن او چه از راه حقوقی و چه از راه ترور نه تنها سکوت میکنه بلکه تا حدودی احساس آرامش هم میکنه. دیگه کسروی نیست که این فتنه ها رو بر بیانگیزه، این مشکلات رو در جامعه ایجاد بکنه. و در تمام سالهای پس از اون جز آثار تاریخی کسروی، آثار انتقادی کسروی اجازه انتشار پیدا نمیکنه و اصولا او رو به فراموشی می سپارند. صحبت زیادی درباره او نمی شود. بسیاری از پیشبینی هایی که او در مورد بازگشت دین به طور فعال به حوزه سیاست مطرح کرده و بعدها صورت می گیره با شدت و حدت بسیار زیادی و توانا شدن نیروهای دینی، نه به این معنا که اصولا خود دین مورد سوال و پرسش باشد، چون به هر حال همه جوامع بشری مردم درش بیشتر مردم دیندار هستند، اما به این معنا که یک رفتار پسندیده ای رو جامعه از سوی رهبران دینی مورد قبول قرار بدهد که در جوامع مدرن مورد پذیرش نیست. و همین روز هم با وجود نقدهایی که از سوی از جمله روشنفکران دینی به پاره از رفتارهای حکومت می شود، در این یک زمینه که یکی از مهمترین امتیازات روحانیت شیعه در تاریخ ایران بوده و هست، نقدی هنوز صورت نگرفته. اون مسئولیت حقوقی از آزاد بودن در فتوای کشتن مخالفان است. شما در یک کشور مدرن جهان این امتیاز رو برای یک رهبر دینی نمیبینید که کسی در کلیسای کاتولیک بتواند بیرون از حوزه های شخصی دستوری رو بدهد که این دستور به فتنه در جامعه بیانجامد و شخصیت دینی از مسئولیت حقوقی برخوردار باشد. بله، یک رهبر دینی میتواند بیاید و بگوید به جانکری رأی ندهید زیرا او طرفدار سخت جنین است. آزادن افراد در دادن نظرشون، ولی اگر آمد و گفت کسی که سخت جنین میکنه مستحق مرگ است، در کشور مدرن او رو محاکمه میکنند. مسئولیت حقوقی نداره. در کشور ما چه در دوران رژیم گذشته چه در دوران کنونی این نوع دستورهای دینی دارای مسئولیت حقوقی است، از جمله کشتن کسروی ظاهرا به بهانه فتوا. البته من معتقد نیستم فتوای در کار بوده، ولی اصل موضوع که کافر به دست مسلمان کشته شود قصاص نخواهد داشت، ولی اگر مسلمان به دست کافر کشته شود قصاص خواهد داشت. پذیرش این اصول بخشی از فکر مدرن در جامعه، یعنی نقد به این اصول بخشی از فکر مدرن در جامعه ماست. کافی نیست افراد بیایند و بگویند که ما طرفدار حقوق بشر هستیم، طرفدار دموکراسی هستیم. این کم هزینه ترین راهی است که آدم ها می توانند ادعای مدرن شدن بکنند. باید به مواردی بپردازند که این موارد در جامعه قابل لمسه. مثلا حق یک رهبر دینی برای آزاد کردن کسانی که دست به کشتن یک کافر یا نامسلمان یا کسی که شهرت به برگشتن از دین پیدا می کنند. شما نگاه کنید، یکی از برجسته ترین ظاهراً منتقدان به جمهوری اسلامی در خارج از کشور آقای مهاجرانی است، از شخصیت‌های برجسته دستگاه دوران آقای خاتمی بوده. کتاب او در پشتیبانی و توجیه درست بودن فتوای قتل سلمان رشدی به چاپ 25 رسیده و ایشان در تارنمای خودش با افتخاری رو اعلام میکنه. شما چگونه میتوانید بروید در پارلمان اروپا در مقابل نمایندگان پارلمان اروپا از حقوق بشر در ایران صحبت بکنید هنگامی که به حقوق بشر باور ندارید؟ چون حقوق بشر که یک موضوع انتزاعی نیست، در یه جامعه مانند ایران ترجمان معینی داره. شما نمیتوانید به حق یک رهبر دینی برای فتوا دادن در کشتن مخالفان یا حق یک مسلمان برای کشتن یک کافر باور داشته باشید و خودتون رو مدرن بدانید. بنابراین در حوزه مذهب زمینه‌هایی هست که باید
از نقطه نظر روشن فکری و روشنگری و اندیشه نو مورد نقد قرار بگیره و اصلاح بشه. نه خود دین، یک رهبر دینی میتواند تا اونجایی که لازم است در حوزه های شخصی فتوا بده، بگوید که چگونه وضو بگیرید، با کدام پا وارد دستشویی بشوید، چگونه با همسرتون نزدیک بشید. اینها امور شخصی است. و به جای 20% خمس 60% بدید. اینها دستورهای شخصی است، تأثیرش بر زندگی من و شما نخواهد بود. ولی هنگامی که به حوزه حقوق جامعه دست بگذارد و در مورد حق زندگی و حق بیان دیگران دارای حقوقی می شود که این حقوق دارای مسئولیت در مقابل قانون می باشد، دیگه این جامعه مدرن نیست، دیگه این رفتار مدرن نیست و باید بهش نقد کرد. امروز خیلی از روشنفکران ایران به کشته شدن بهائیان در به دست دولت انتقاد کردند، اعلامیه منتشر کردند، به خودشون انتقاد میکنن بابت سکوتی که در این سالها بوده. ولی چرا نباید برگشت به تاریخ و کشته شدن کسانی مانند کسروی رو تنها و تنها به دلیل داشتن عقیده محکوم کرد و خواست از همگان که اگر میخواهند به حوزه مدرن گام بگذارند محکوم کنند این رفتارها رو و بگویند این کار پلیدی بوده. حتی اگر فکر میکنید اندیشه های کسروی 100% غلط بوده، شما نمیتوانید به بهانه نقد به یک اندیشه حق حیات صاحب اندیشه رو از او بگیرید و هنوز تصور کنید که مدرنی اندیشید. این در واقع یکی از بزرگترین گرفتاری های 60 اندیشه گذشته جامعه ماست که ما هنوز در حوزه پذیرش حق انسان ها در توهین به باورهای مورد احترام، توهین حتی نمیگویم کار درستی است، به این جامعه نرسیدی که بپذیرد که این جزوی از حقوق شهروندی است در جامعه بشری و به ویژه در مورد مسئله کسروی این سکوت شکسته بشود و گفته بشود که کسروی گناهی نکرده بود جز پرخاش به ارزش‌هایی که با اون مخالفت داشت و هیچ کاری در این زمینه او رو مستوجب مرگ نمی‌کرد. اگر رفته بود و مثلا برخلاف قوانین مملکت دست به قیام علیه اساس سلطنت زده بود، اساس حکومت زده بود، خب میتوانستیم بگوییم که قانون مملکت اجازه داده کسانی که قیام علیه اساس نظام پادشاهی رو بکنن میتوانند اعدام بشن. نمیگم درسته، ولی دست کمی حوزه حقوقی براش وجود داشت. ولی کشتن کسروی بر پایه حوزه حقوقی نبود، بر پایه حوزه یک باور دینی بود. به هر حال این نکاتی است که میخواستم خدمتتون مطرح کنم. نتیجه‌ای که در واقع میخوام بگیرم این است که ما همچنان برخلاف داوری که وجود دارد که بزرگترین بغرنج جامعه ایران ساختار سیاسی جامعه ایران است، من جدا باور دارم که بزرگترین بغرنج جامعه ایران ساختار فرهنگی جامعه ماست، نه اینکه ساختار سیاسی جامعه ما مهم نیست. باور من این است که جامعه ما امروز در دو حوزه برای پیشرفت جامعه در چالشه. یکی حوزه سیاسته که روشن موضوعش چیه، موضوعش گذار از نظام تبعیض‌گرای جمهوری اسلامی به یک ساختار مبتنی بر اعلامیه جهانی حقوق بشر است. مؤلفه‌اش خیلی روشنه، چگونگیش مورد بحث. یک زمینه دیگری که به نظر من اگر بیشتر اهمیت نداشته باشه کمتر اهمیت نداره، نقد به بغرنج فرهنگی جامعه ماست. با پسماندگی های بنیادین شده در جامعه در حوزه فرهنگی است که از جمله کسروی به نقد اونها پرداخته بود و به نظر من به این نوع کار همچنان باید پرداخت. سپاسگزارم. فکر کردیم که چون از لحاظ بختی بهتره که تنفس ندیم، اگه چند دقیقه اگه علاقه من هستین چایی یا شیرینی بردارین یا شما مگه خواستین چند دقیقه دوستان اگه من سوال بکنم من جواب میدم، هر کیم خواست میدونه چایی بردارین بارم من مشکل ندارم. نه من تنفسی از این نظر وقتم که بیشتر داریم که به سوال و جواب بپردازیم. بنابراین اگر که مایل هستید شما لطفاً اسم بگیرید، من اسمان می‌نویسم و از اسمان خواهش می‌کنم که سوال جواب سوال بفرمایید. شما
شما شروع کنید. من یادمون رفته بود از دوران دانشجویی که چه سخنران خوبی هست. خیلی خشنگ نداره برده. البته اون موقع محتویش مسئله داشت، امروز محتویش هم عالی بود. خواهش میکنم. شرمنده ها شما عالی شد. سوال من اینه که این داستان باهماد آزادگان احمد کسروی چی بود؟ گروهی بود که خودش درست کرده بود، طرفدارانش درست کردن، یه نوع نیمچه تشکیلات سیاسی بود یا نه؟ کسروی نخست اینکه جمعی رو درست کرد، به نزدیکانش میگفت یاران، جلسات دائمی داشت و واقعا پیرو داشت و حالا یه گروهی درست کرد به نام پاک دینا. اینا در آغاز فکر میکردن که باید دین رو پاک کرد و سپس باور داشتن که باید یک دین تازه، حالا دین تازه به معنای نه پیغمبر تازه بلکه باورهای جدیدی رو وارد جامعه کرد. اون چیزهایی را که اینا پاک دینی نوشته بیشتر جنبه اخلاقی فلسفی داره، چون ببینید دین بدون یک رشته متدهای کنترل زندگی شخصی اصلا دین نیست. یعنی شما بگید که شما مثلا نماز مجبور نیست بخونید، روزه نباید بگیرید، کلیسا نباید برید، یاد خدا نباید بکنید، ولی این رشته کارها رو باید انجام بدید، این دستورهای اجتماعیه، این دین نیست. پاک دینان بیشتر این گونه آدمهای بودند، ولی به تدریج به فکر تا حدودی دخالت در کار سیاسی، نه به مفهوم و مدل یک حزب افتاد. با حماد در واقع برگردان فارسی حزب از سوی کسروی بود. میگه با حماد یعنی حزب، یعنی کسانی که با هم جمع شدن، ولی اون رو حزب سیاسی نمیدونست چون دبیرخانه نداشت، رهبر نداشت، عرض کنم که کمیته های اجرایی نداشت، برنامه حزبی نداشت حزب، ولی یه جمعی به وجود آمد که اینها یاران وفادار کسروی شدن و کمتر در سودای یک برنامه سیاسی بودن. خیلی از افراد با احمد آزادگان رفتن و مثلا پیوستن به حزب توده یا احزاب اون زمان. اصلا جالب است که من این رو اتفاقا با آقای یارشاطر صحبت میکردم. خب یارشاطر از یک خانواده ای آمده که این خانواده از بزرگان خانواده های بهایی بوده در ایران. اصلا این اسامی رو، اسامی مانند یارشاطر، اصلا یعنی یار شاطر مایی تو، این رو یکی از رهبران آغازین مسئله بهایی در واقع بوده به این خانواده داده. ولی همین آدم مانند یارشاطر خودش میگوید که من با رفتن به پیش کسروی باورهای مذهبیم سوس شد. پدر من دو بار میره پیش کسروی، همون دوریست که آقای یارشاطر میره، و پدر من میگه من بر خودش تعریف میکرد، من فکر کردم بیشتر برم بیدین میشم و تصمیم گرفتم نرم. یعنی تأثیر داشته اندیشاش در میان مردم، ولی فکر میکنم اگر زنده میبود چه بسا این با حماد آزادگان رو میکوشید که شاید به یک حزب سیاسی تبدیل کنید. در واقع باید گفت تو زمینهای سیاسی و اقتصادی کارهای کسروی خیلی ضعیف بوده. مثلا اون کتابی که در مورد اقتصاد میمیزه کار و پیشه و پول نشون میده که زیاد نمیدونه این مسائل و در دست میذاره در جاهایی که نباید بگذاره، چون کوشش میکرده که هم سرمایه‌داری رو نقد کنه و هم سوسیالیسم و یه چیز جدید بده و خب کارش نبوده اصلا و تخصصش هم نبوده. ولی به هر حال با حماد آزادگان برخلاف پاک دینان بیشتر یه جریان سیاسی بوده. هنوز هم افرادی هستن که خودشون رو با حماد آزادگان میدانند و روابط خودشون رو حفظ میکنن. گاهی هم ایمیل هایی برای بنده میفرستن. خیلی ممنون آقای امینی از صحبت‌های عالی. یکی نقل قولی هست از منصور به کسروی، چند سال اخیر آدم این برانور میبینه. خواستم ببینم شما که تحقیقات زیادی کردید در مورد ایشون و اندیشه‌هاش، دیدین همچین نقل قولی در آثارش؟ من پیدا نکردم. و اون این است که میگه که مردم ایران، یعنی کسروی میگه دارم، مردم ایران یک حکومت به آخوندها بدهکارن، هر چه زودتر این کار انجام شود به نفع ایران است. و هم چیزی شما یه چیزی شبیه این در یکی از گفتگوهاش با همین نزدیکانش گفته. بعد این طبیعتاً به رسم بسیار بسیار زیبای تاریخی ایران که یه چیز کوچکی تبدیل می‌شود به چیز بسیار بزرگتر. برید شما الان برید تو اینترنت بزنید تو گوگل سخنان نادرشاه،
سخنرانی نادر در دشت مغان موجوده چون نوشته شده، ولی در کنار اون صدها جملاتی میاد که اصلا واژه‌های جدید داره، یعنی یک کمی دیگه اضافه بکنه احتمالاً تکنولوژی مدرن این چیزا وارد شده، بله ترمینولوژی کاملا جدید. من ندیدم جایی که جمله رو گفته باشه، اما کسانی که باش نزدیک بودن میگویند که این باور رو داشته، حتی در شیعیگری هم تقریبا جایی نیست، ولی میگفته که با این شکلی که جامعه جلو میره عملا نمیشه جلویی رو گرفت، پیشگیری نخواهد شد. حتی در شیعیگری دعوت میکنه، در شیعیگری کسی فکر میکرده که آخوند میاد بلد نیست دولت اداره کنه و میاد، اگه به دولت بهش بدیم بعد از یه مدتی میره منزل، به همچین تصوری داشت. در شیعیگری دعوت میکنه، میگه بیاید بیاید یه مدت یه جایی رو بگیرید اداره کنید ببینید چی میشه. فکر نمیکرده که بازرگانی هم هست، بله میاند و دیگه نمیرن. برای این من ندیدم این رو جایی. بله خیلی خیلی ممنون، واقعا لذت بردیم. این سوالم این بود که آوردن آیت الله قمی از نجف و دعوتش به ایران و اجابت کردن اون دستوراتی که دار، برای شما همش در این زاویه میبینید که مبارزه با حزب توده به خاطر اون آوردن یا به خاطر اون فرهنگی که جامعه بود و پذیرای این بود و دنبال این مسئله بود این مسئله این اتفاق ها افتاد؟ انگیزه کسانی که بزرگ میکردن مسائل مذهبی رو و میدون میدادن به رشد گروه های دینی یه جنبه بسیار مهمش سیاسی بود. کسی هم که این رو فرموله کرد اصلا تئوریزه کرد سید ضیاءالدین طباطبایی است. میدونی که پیش از شهریور 20 رفته بودن سراغ سید ضیاء که اون موقع در فلسطین زندگی میکرده که او در واقع آماده بشه که پس از آمدن متفقین نخست وزیری رو به عهده بگیره. خود او کسی است که میگوید جامعه به من واکنش خواهد داشت. سید ضیاء در اون دوران سخت رفته بوده توی جریان‌های مذهبی و منشی اون کنگره اسلامی خاورمیانه شده بوده و وقتی هم به ایران میاد از همون کرمانشاه این رو فرمانفرمایان و دیگران در خاطراتشون نوشتن، برنامه‌ای رو که توضیح میدهد از جمله در مورد یک نوعی حجاب هست، در مورد بازگشت به کلاه دوره قدیم هست، در مورد مردان ایران و تو برنامه حزبی هم که اعلام میکنه تشویق باورهای دینی جزء برنامه‌های حزب هست و این رو پدر آقای شریعتی در گفتگوهایی که شفاهی که با یکی از مراکز یعنی مرکز تحقیقات جمهوری اسلامی کرده اشاره کرده بهش که به ما یعنی خود اشتباه نکنم محمد تقی شریعتی گفته که اصلا بیشتر انجمنهای اسلامی که در این سالها سربلند کرده یا بعد از این سالها سربلند کرد ارتباط داشتن با دسته سید ضیاء، ارتباط نزدیک داشتن و در واقع دنبال این بودن که چیز نیرومندی در مقابل حزب توده ایجاد کنن و تنها گروهی هم که میتوانست رقابت بکنه با حزب توده همین حزب اراده ملی رعد و مجله رعد و اراده ملی سید ضیاء بوده. پشتیبانی پولی مالی هم داشته، بازرگانان هم ازش حمایت میکردن. اما نکته شما هم کاملا درسته، ما با یه جامعه فوق‌العاده مذهبی رو بودیم. ببینید وقتی که شما نگاه میکنید به دوران رضاشاه، طولانی ترین نخست وزیر دوران رضاشاه و طولانی ترین نخست وزیر دوران پس از مشروطه ایران قبل از هویدا مخبر السلطنه هدایت است که 6 سال و نیم نخست وزیر رضاشاه بوده، فرد فوق العاده متعصب مذهبی. وقتی کشف حجاب صورت میگیره دیگه من خانمش از منزل خارج نمیشه و حتی حکمت یک بار ازش دعوت میکنه که برای مهمانی بیاید، میگوید همسر قابل عرضه نداریم، یعنی همسر بتونه بیاد بیرون نداریم. جامعه ایران انقدر از نظر مذهبی باور داشته به این مسائل که بسیاری از وزیران از مدیر کلان ادارات میرن زن صیغه میگیرن و زن صیغه رو میبردن توی مجامع بدون حجاب، زن خودشون رو نمیبردن چون به هر حال ملک نباید دیگران بهش نگاه کنن. در این باورهای جوانتر میگرفت، بله؟ شاید زن جوانتر میخواستن و این است که نکته شما کاملا درسته، یعنی این باورهای دینی در جامعه بوده ولی این که بیایند و به دست خودشون
تشویق کنن کسانی مانند آیت الله قمی رو، به نظر من سودای سیاسی هم درش بوده. ولی اینکه شما میگویید که جنبه مذهبی هم داشته جامعه، بیگمان جامعه ایران جامعه بسیار بسیار باورمند به مسائل ریشه‌ای مذهبی بوده و هست، و امروز در واقع از برکت رفتار جمهوری اسلامی میتوان گفت که تا حدودی خیلی از مردم تکون خوردن نسبت به این باورها، ولی اینها به هر حال نهادینه بوده در جامعه، بسیار ریشه داشته در جامعه و نمیشه کتمان کرد این موضوع. خیلی ممنون آقای امینی تشریف اینجا و خیلی استفاده کردم از صحبت کردم. سوال من این استش که اگر برگردیم در دوران به اصطلاح مشروطه ذره قبل و به اصطلاح بعدش، تو اون دوران ما ببینیم که یک به اصطلاح خود همین معضل به اصطلاح عقب ماندگی ایران یک به اصطلاح فکری رو به وجود میاره، چه در به اصطلاح دوران خود به اصطلاح ناصرالدین شاه، چه در مثلا تیپای مثل مستشار و دوله و غیره، و چه در خیلی از رهبران روحانی کشور همینجوری شما اشاره کردید، فکر اصلاح دینی بله. اصلاح دینی بخشی از همون به اصطلاح نگرش اصلاح بوده به کل جامعه که چجوری میشه از این وضعیت بالاخره ما بیایم بیرون. توی این جریان اصلاح دینی در حقیقت یک عده روحانیون مسلمان هستن که سعی میکنن در چارچوب اسلام دین رو اصلاح بکنن و نگرش جدیدی از اسلام بیارن. یک عده در حقیقت که بیشتر ریشه های مثلا شیخیه داشتن و به تعقل در اصطلاح دین بیشتر بها میدادن به طرف بابیت میان و به اصطلاح در حقیقت بابی درست میشه. سوال من اینه که آقای کسروی چقدر از به اصطلاح نگرش بابی که در حقیقت تحول در دین اسلام رو دیگه ممکن نمیبینه و به فسق به اصطلاح دین اسلام و نسخ دین اسلام میرسه متأثر بوده و چرا مخالفت میکنه به اصطلاح بر کتاب به اصطلاح بابیگری، چرا به مسخره میگیره که اتفاقا این یعنی بهترین شکل نقد و تحول در حوزه دین رو بعد به مسخره میگیره؟ این رابطه شده ببینید در نقد به دولت در ایران و با در ارزیابی از جنبش باب، اساساً با متدولوژی‌های پذیرفته شده تاریخی چپ به این دوره نگاه شده. یعنی یه متدولوژی گذاشته شده ماتریالیسم تاریخی اینه، باید با این منظر نگاه کنیم. بنابراین چون در اروپا رفرماسیون وجود داشته، اینم جنبش رفرماسیون ماست و بیشتر کسانی که نوشتن در این زمینه مثلا آقای فشاهی و دیگران از این منظر به جنبش باب نگاه کردن. این منظر درست نیست، با واقعیات زمان نمیخونه. جنبش باب یه جنبش اجتماعی بسیار نیرومند هست، ولی موضوعش اصلاحات دینی نیست. یعنی شما اگر به اندیشه های شیخی نگاه کنی، مثلا به طرز تفکر و بحث هایی که احمد احسایی میکنه، اصلا عقلانیت درش نیست، اصلا خرد در اندیشه حور قلیایی یا چیز حور قلیایی هرچی که میگفتن وجود نداشته. بلکه در واقع یک پاسخی است به بحران‌هایی که دین باش گرفتار شده. بودن کسانی که می‌خواستن در حوزه دین دست به اصلاحات بزنن، جنبش باب یکی از اونها نیست. یعنی اگر شما به جنبش باب نگاه کنی از نقطه نظر پرخاش به بی‌عدالتی، به فساد در جامعه، به ظلمی که مردم محروم میشه خیلی تواناست، ولی در گفتمان‌های این جامعه شما نمونه‌هایی با اون چیزی که در جنبش رفرماسیون اروپا به وجود آمده، از جمله بحث‌های اولیه مثلا لوتر، اصلا نمی‌بینید. نوشته‌ها، بحث‌ها، بحث‌هایی است که در همون چارچوب دین هست. اصلا دعوت، بدون اینکه بخوام وارد بحث مذهبی بشم، موضوع این که کسی می‌گوید که من همون باب هستم، من خود امام زمانی هستم که بعد داده شده، این بر پای خرد نیست، بر پای ایمانه. یعنی شما باید ایمان داشته باشید که بپذیرید، نه با عقل. یکی با عقل یعنی کار کسروی که میگه این دوره به پایان رسیده. بر پای ایمان یه نفر میاد میگه که این درست بوده ولی من اونم. یا بحثایی که شیخیه مطرح میکنه که هر هزاره ای کسی به وجود میآید در میان مردم نایبانی وجود دارن، اینا بحثای عقلانی نیست، اینا بحثای ایمانیه. بحث ایمانی بحث رفرماسیون نیست، چون موضوع رفرماسیون در دین با خرد پیوند پیدا میکنه، با عقل پیوند پیدا میکنه. در حالی که شما وقتی در یه حوزه دینی به ایمان متوسل بشی و در حوزه
با ایمان در واقع به جنگ ایمان دیگه میرید، یک دعوای مذهبی است اساسا. و به همین دلیل هم از دل جنبش باب یک رفرماسیون اجتماعی بیرون نمیاد. بابی ها به ویژه ازلی ها در جنبش مشروطه خیلی نقش دارن، یا کسانی که متاثر از اندیشه باب بودن، ولی اینها کسانی هستن که به دلیل متاثر شدن اصلا متحول شدن در این اندیشه ها. یعنی آدم هایی هستن که اصلا وارد حوزه هایی شدن که با سلاح بابی در واقع به جنگ عقب ماندگی نمیرن، بلکه مدرن شدن. مثلا صحبتی که راجع به دولت آبادی میکنن تحت تاثیر این اندیشه ها بوده، ولی وقتی میره اروپا و برمیگرده اصلا نوع دیگه‌ای به جامعه نگاه میکرده، نه بر پایه اون اندیشه. منظورم در واقع اینجا بررسی جنبش باب و بهایی نیست. کسروی وقتی شروع میکنه به کار، شاید عناصری از سلفی‌گری در فکرش وجود داشته، یعنی بازگشت به اصالت اسلام در آغاز کار درش هست. برای همین هم بعضی از روحانیون ازش پشتیبانی میکنند که گرایشات سلفی داشته. سلف یعنی بازگشت به اصل، بازگشت به قبل. ولی خیلی زود از سلفی‌گری میبره. چرا؟ چون کسروی شیفته خرد هست. اصلا شما در تمام کارهای کسروی در کانونش خرد رو ببینید. تا یه حدودی شاید اگر بخواید برید تو تاریخ ایران، تنها کسی که به این درجه علاقه به خرد میداشته در تاریخ دراز دست کم هزار ساله گذشته ایران، ناصر خسروه. با اینکه از مذهب اهل سنت بریده و رفته اسماعیلی شده، ولی خردگراست. یعنی اصلا تمام فکرش از اون منظر هم رفته دنبال اون مذهب، اونقدر هم جدی نمیگیره. برای همین هم اصلا شعر معروف رو گفته که خدایا راست گفت گویم فتنه از توست، خدایا راست گفت گویم فتنه از توست، ولی از ترس نتوانم چقیدن. اگر ریگی به کفش خود نداری، چرا ابلیس باید آفریدن؟ و مجموع شعر خیلی شعرهای زیادی داره. یا درخت تو گر بار دانش بگیرد، به زیر آوری چرخ نیلوفری را. یعنی اصلا راجب خرد و دانشه. در کار کسروی هم این برجسته است، وارد حوزه های نظری پردازی دینی میشه، ولی خرد در کانونشه. وقتی که نقد میکنه به شیعه‌گری، به این نتیجه میرسه که باهائی‌گری هم مانند شیعه‌گری است. به علاوه این رو بگم، من اصلا نمیخوام وارد بحث دینی بشم، ولی کسروی چون استاد زبان عربی است، وقتی نگاه میکنه به کارهای بهاءالله به نقد میکشه. یعنی میگه اینا که عربی نیست، اگرم شما میخواستی کتاب بنویسی چرا به عربی نوشتی؟ از این منظر اصلا بحثش با بهاءالله از این منظره که مگه مجبور هستی کتابی در مقایسه با قرآن بنویسی وقتی عربی بلد نیستی؟ نقدش اساسا از اینه. برای همین هم خیلی جا میگه بی سواد بوده، نادان بوده، فلان بوده، غیره. ضعیف‌ترین کتاب مجموعه این کتاب‌هاش هم بهائی‌گری است، چون رو خشم نوشته نه رو پژوهش. یعنی بدش میاد از کسانی که فکر میکنه که حالا این دین ضعیف شده، میخوان یه دین دیگه درست کنن. حالا خودش هم در واقع همین اتهام بهش خورده که اونم میخواد یه دین درست کنه. من دفاع نمی‌کنم از همه کارهای کسروی. مثلا در صوفی‌گری یا حتی در همین شیعه‌گری، من در زیرنویسا نگاه کنید خیلی جاها نقد کردم نظرات کسروی. مثلا کسروی واقعا معتقد بوده که برخی از شخصیت‌های تاریخ ایران رو میکوبه، مثل خواجه نصیرالدین طوسی. میگه اون شکم گنده مثلا مفتخور، معلوم نیست چرا میگه. همه کارهای کسروی درست نیست، اما زاویه نگاهش به این که پذیرفته و ما باید بپذیریم امروز تو جامعه‌مون که ما یک برداشت نادرستی از ارزش‌های تاریخمون داریم. یعنی تاریخی ساخته شده هم راجب دوران مشروطه، هم دوران قاجاریه، هم دورهای گذشته، و ما تحت این عنوان که و به درستی هم باید افتخار بکنیم به تاریخمون، همین هنر نزد ایرانیان است و غیره، به نقد این تاریخ نمی‌نشینیم. نمی‌ریم پرسش کنیم که این کسروی این پرسش رو می‌کنه. نمیریم پرسش کنیم که چرا فلسفه در اروپا توانسته گریبان خودش رو از مذهب رها کنه، به فلسفه سکولار تبدیل بشه. یونان توانسته فلسفه و حکمت رو بیرون از حوزه الهی به اون اوجی برسانه که در اون دوره رسید. فلسفه در دوران اسلامی نتوانسته حتی به دست کسی مثل ابوریحان بیرونی یا فارابی یا ابن سینا، دیگه بزرگترینشون، گریبان خودش رو از چنگ
ارزش‌های الهی نجات بده. نمیگم نباید اینها الهیات میپذیرفتن، ولی بوزه فلسفی رو مرتب ارتباط دادن به زمین. اینها دیدگاهی است که کسروی داره. به نظر من دیدگاهی که باید مورد یا نگرشی که باید مورد پذیرش قرار داد. من ضرورتاً با نقدش به فاری از مسائل اصلا موافق نیستم، ولی او نمیتوانسته از نقد به شیعگری حالا به یک برداشت دیگری از مذهب برسه. من یه جمله رو براتون بخونم و پایان میدم این پاسخ. میگه که این یکی از نقدهایی است که در واقع قبل از شیعگری میکنه. میگه این خواست خداست که هر چندگاه یک بار جنبش خدایی رخ دهد و یک راه رستگاری به روی جهانیان باز گردد. لیکن مسلمانان آن را با اسلام پایان پذیرفته میشمارند و بیخردانه دست خدا را بستند. این شش رشته را اشاره میکنه. این شش رشته گمراهی‌های مسلمانان است. ولی همینجا ادامه میده. اینها نادانی‌های مشایخ جامع الازهر و علمای نجف میباشد. یعنی اهل سنت رو هم میگه. این نیست که چرا شیعگری رو نوشته، چرا مثلا راجع به اهل سنت حرف نزده، چون مذهب چیره جامعه است، با این ارزش داره در میفته. راجع به موضوعی که در هند مثلا چیره هستش نمیخواد بنویسه. و سرانجام هم میگه که امروز اسلامی در میان نیست. آنچه در میان است کیش‌های پراکنده سنی و شیعه و کریم‌خانی و علی اللهی و صوفی و مانند این هاست. این دستگاه نه تنها دین نیست، خود بی‌دینیست. و ادامه میدهد در یه جای دیگری این عبارت رو باز براتون زمین همین جمله رو بخوانم. میگوید بخواد صحبتتون رو بکنید، من الان دقیقا پیدا نیم. بفرمید سوال کنید. من چند نفر که اسم گرفتن بگم که شما بد هستید، بعد شما الان شما بزنید. من به ترتیب گرفتم، این کسی دیگه دست رو بلند کرده از قلم داره بگی من بنویسم. من سر این خیلی ممنون از سخنم. این سر مسئله فعالین حقوق بشر و فعالیت هایی که میکنن و اینا، این مسئله حق رسا کفر گفتن به عنوان یه اصلی که از به نظر شما برای چی حتی سکولارای حقوق بشری نمیخوان این داستان اصلا جز حق و حقوق آدمان که بعد بیاد یه جایی بعد بیاد در آخر آدم حق داره کفر بگه نباید بکشنش که واسه که مثلا را اینو برای چی اصلا برخورد نکردن و حتی مثلا سابقه گذشتش که مثلا شما الان گفتین در هیت مثلا فلسفه مذهبیش کردن حساب در هیت سیاسی هم برای چی همه چی رو سعی کردن اگه بخوام حساب بگن بعد یه جوی آغشتش کنن به دین و مذهب و اینا، این چی هست؟ برمیگرده به نکته که از دوستان گفتند. ما با یه جامعه رو برو هستیم که ممکنه انسان ها از یه مذهبی بریده باشن، از ارزش های اون مذهب نبریده، و خیلی ها اینجوری هستن. من اصلا نکتم این نیست که شما باید از یک مذهب ببرید یا نبرید، ولی شما نمیتوانید مثلا از برابری حقوق زن و مرد صحبت کنید ولی مثلا همسر خودتون رو کتک بزنید. خب این نمیخوره با هم دیگه. یا مثلا امروز احزاب سیاسی در ایران وجود دارن، اسمشون رو نمیارن، یکی از احزاب گردن کلفت قومی در ایران که 30% اعضای کمیته مرکزیش 2-3 تا زن دارن، مثلا سوسیال دموکرات هم هستن. این نمیخوره با هم. این نشون میده که اولا یه منفعتی در این کار هست، یعنی امتیازهایی که دین یا یک مذهب برای گروه در جامعه ایجاد میکنه خیلی بریدن ازش سخت، برای که در یک میدان بازی برابر بعضی هایی که در میدان بازی نابرابر خیلی آدم های مهمی هستن دیگه آدم مهمی نخواهند. بنده اگر به 90 متر فرصت بدن از هر قهرمان دوی جهان 100 متری خواهم برد، ولی اگه برم اول صف آخر میشم. در حوزه سیاست و جامعه هم اینطوریه. یه کسانی یه امتیازاتی به دست آوردن تو جامعه، حالا من راجع به اونایی که جنبه های مذهبی دارن، کنار گذاشتن این امتیاز یعنی برابری رقابت، و تو این برابری رقابت ممکنه نتونن اون نقش رو داشته باشن. جنبه دومش نکته بسیار مهمتری است. اون است که بسیاری از این ارزش‌ها شاید نه به صورت مذهبیش ولی به هر حال با اون عناصر مذهبی در بسیاری از مردم نهادینه شده. یعنی
پذیرفتن. اما به نظر من مهمترینش اینها نیست، مهمترینش سوء استفاده سیاسی، مهمترینش برمیگرده به نکته ای که ایشون در یه مقاله افشا کردن سر نامه ای که از مرکز حزب توده نوشته میشه به واحدهای حزبی که کسانی که بهایی زاده هستند یا بهایی تبار هستند رو از خودتون برونید. خب اینا که کمونیست بودن، بهایی نیستن، ولی میخوان معامله کنن با دولتی. تو حوزه سیاست این گرفتاری رو برای خودشون نمیخوان. شما در حوزه نظریه پردازی به جنگ ارزش‌هایی میرید که ممکنه منفرد بشید. تو حوزه سیاست نمیتونید این کارو بکنید. آمریکا رو نگاه کنید، تو حوزه سیاست آمریکا هر چه بیشتر باد دین میوزه، بیشتر و بیشتر رجال سیاسی یا شخصیت سیاسی آمریکا مذهبی میشن. یه موقعی فقط بچه بغل میکردن، الان دیگه همشون مؤمن و دیندار هستن و با هم رقابت میکنن. چرا؟ چون فکر کنن این برد داره تو جامعه. اینو من در حوزه سیاست میفهمم. من میفهمم که دکتر مصدق وقتی که در مجلس صحبت میکنه مثلا توجه کنه و یکم جنبه اسلامی صحبت رو حفظ کنه. این سیاسته. ولی نمیتونم بفهمم که همین نوع نگاه رو در حوزه نظریه پردازی، در حوزه فکر تو جامعه ما رواج بدیم که تفاوتی بین این مسائل نیست. چرا تفاوت هست؟ شما نمیتوانید، یعنی میتوانید بپذیرید که در حوزه سیاست که موضوعش به هر حال جلب نظر اکثریت مردمه یه ملاحظاتی رو باید بکنید، ولی توی حوزه نظریه پردازی ملاحظات نمیکنید. در جامعه ما این حوزه دوم وجود نداره. ما روشن فکرانی مثل گونتگراس نداریم که عضو حزب سوسیال دموکرات هستن، ولی بیشترین نقدشون به این حزبی است که عضو بشن. آزادن اصلا از این که چون عضو هستن نقد نکنن، یعنی پرخاش میکنن به هر چی که بکنن غلطه. ما این کریتیکال کالچر رو در جامعه ما هیچ وقت نداشتیم، یا خرد پرسشگر در جامعه ما به یه فرهنگ تبدیل نشده، عناصری ازش وجود داشته. و تا موقعی که خرد پرسشگر تو جامعه به یک جریان تبدیل نشه، شما نمیتونید جامعه مدرن بسازید. یعنی ساختن جامعه مدرن به یه نیروی احتیاج داره که همواره نیروهای سیاسی رو به جلو ببره، یعنی مرتب با انتقاد کردن به ارزش‌ها مجبور کنه اونها رو که کارهای گذشته خودشون رو بهش نقد بکنن جلوتر برن. و تاوان هم داره، یعنی اصولا نظریه پردازی هزینه داره و خانواده رو به شما ممکنه بد کنه، سیاسیون رو بد کنه. و تو حوزه سیاست هم ضرورتاً کسی علاقمند به این مسائل نیست. مثال ساده یا حتی غیر مذهبی شما مطرح کنم، موقعی که کشوری مثل ایالات متحده میخواد بره پای جنگ با کشور دیگه ای، چهار تا آدم گردن کلفت روشنفکر اگه بیان شروع کنن به نقد به جنگ، اینها گرفتاری ایجاد میکنن برای اون کسانی که میخوان این کارو انجام بدن. و بنابراین این تضاد در واقع میتونه جامعه رو پیش ببره. و بنابراین یکی از اولین کارهایی که انجام میدن این که فضا ایجاد بکنن که آدمهایی که حتی منتقد هستن بترسن از این که سر نظر بکنن. یعنی اینقدر سنبه پرزور باشه. نگاه کنید به داشتن میگه دوستان میگفتن من ایران بودم اون که انقلاب شد، وقتی بختیار آمد سر کار من با یه سابقه به هر حال دیگری وارد اون حوزه تو ایران شده بودم، فکر میکردم باید از بختیار دفاع کرد. ولی فضای جامعه ایران طوری بود که این خطر داشت، این حرف رو زدن. یعنی اصلا شما به اونی آدم سازشکار دورانی بود که لیبرالیسم فحش بود، دفاع از حقوق بشر یک کفاره بود. اصلا شما رو میتونستم دفاع از حقوق بشر چیه؟ و این فضا تعیین میکنه که شما تا چه اندازه میتونید گستاخ باشید نباشید. ما نداشتیم این فرهنگ جامعه، فرهنگ گستاخی پرسشگری و اون چیزی که به عربی میگن عقل نقاد، من بهش میگم خرد پرسشگر. خوشحالم محمد رو بعد از سالیان میبینم. امیدوار بودم که اقلا محمد از 36 سال پیش که به همون سالمانی که خودش هم پیش بود، حالا اسمش نمیارم که ممکنه به خاطر از این منظر من میگم، چون بعد رو با دوستان عزیزمون اون بیوگرافی های خودشون عوض میکنن، نمیدونم چرا. به همین خاطر که محمد در بیوگرافی صحبت از این میکنه تاریخ شناس، تحلیلگر اجتماعی و امثال اینا. من البته به محمد و امثال محمد خیلی کردیت میدم، چون اولا یک انسانیست که
وقتی میاد توی این اندیشه اولا انسان نمیمونه. شما به همین کتاباش که الان اومده نگاه کنید. برای مثال مثلا نمونه محمد رو من بخوام مثال بزنم که البته هیچگاه به پای محمد نخوام رسید و امیدوار بودم اقلا همین شخص اینجا بود، آقای میلانی رو مثلا مثال میزنم. محمد صحبت از این میکنه، تظاهرم نمی کرده مثلا این که دیگه اینجا که دیگه تظاهر نیست، واقعا باور داشته. یا این خاطره خاطرات سریا رو که انسان میخونه و میبینه واقعا وقتی در تب بوده، حسبه داشته، داشته فوت میمرده، شاه بهش میگه نگران نباش، منم مثلا حضرت علی این کار رو برام کرده. اینو جالبه برای جامعه، چرا؟ چون کمک میکنه ما یه برداشت بهتری از تاریخ پیدا بکنیم. متاسفانه این دورهای نزدیک اینقدر با زندگی ما مربوطه و با تعصب‌های امروز ما نزدیکه، خیلی سخته. این دعوای 28 مرداد خیلی سخته واقع بینانه راجبش داوری کرد. موقعی ما میتونیم داوری کنیم که اونایی که طرفدار مصدق هم باشه پیشوا رو بذارن کنار، اون هم که میگن این قیام بوده به پذیرن که میشه بررسی کرد تا برسیم به نتایج منطقی تو جامعه. خیلی سخته الان. ولی شما وقتی به تاریخ نگاه میکنید راجب دوران نادرشاه این کارو میتونید انجام بدید، چون خیلی دور هست، میشه واقع بینانه قضاوت کرد. امروز هم به نظر من اولا باید اجازه بدید یه آدمی مثل من اگه در مثلا نوجوانی اندیشه‌ای داشته و امروز دیگه اونو نداره، یه کار خودش انجام بده، هیچ جرمی هم نیست به طور کلی، و دیگران هم همینطور. بدترین کار این هستش که انسان یه اندیشه‌ای بهش باور نداره مرتب بره و فکر کنه که مردم رو فریب بده که واقعا باور داره. راهی میاد تو این زمینه مهم که آخونزاده هم خیلی کمتره، هم خیلی پیشروتره، کسری اثری ازش گرفته یا اصلا آخونزاده اثری گذاشته با رفتار کسری برمان. ولی دوم کم بیرفته به این کتاب، ولی این که نمورد زندگی کسری صحبت کردیم، میشه اشاره کنید که دلیلش از خوزستان چی بوده؟ شما به مشهد و گونشان و قفقاز اشاره کردیم، ولی خوزستان اینو ممکنه من خواهد سوال دارم که دلیل رفتن کسری خوزستان چی بوده؟ از این نکته آخرتون شروع میکنم. کسروی یکی از شمار محدود کسانی است که در همون دوران زندگی خودش با دقت و جزئیات شرح زندگی خودش رو نوشته و منتشر کرد. خیلی ها دیگه هم مینویسن ولی میگن بعد از مرگ و مثلا نوه من منتشر بشه دیگه هیچ کس آسیبی نبینه. کسروی همون دوران سه کتاب بیرون داده، زندگی من، ده سال در ادبیه و چرا از ادبیه بیرون اومدم. تمام جزئیات رو با دقت توضیح داده و اهمیت توضیح دادنش دو سه سال پیش از مرگش در این است که کسی اگر معتقد باشه که این داره دروغ میگه همونجا بهش جواب بده، بگه آقا اینجوری نبوده، در این بیرون اومدن شما از ادبیه این نبوده، این بوده. و این کاریه که نمی‌کنن در جامعه. خوزستان باز از سوی دادگستری ادبیه رفته بوده، یعنی اونجا اصلا میره که عدلیه خوزستان رو به وجود بیاره و کسروی عدلیه خوزستان رو در برخورد و درگیری با خزعل شروع میکنه. اصلا اولین کسی که شروع به درگیری با خزعل پیش از رفتن رضا شاه و گرفتن خزعل و آوردنش به تهران میشه کسروی است. و کار دیگری که در اونجا انجام میده در کنار این کار حقوقی و ساختن عدلیه شوخی نیست، در یه استانی یکی میره زبان شوشتری رو باش آشنا میشه، با تاریخ خوزستان آشنا میشه و میره کتاب مشعشعیان رو که برگ بسیار ناروشنی از تاریخ شیعی در ایران هست، شیعه افراطی، غلات شیعه، اون رو به اصطلاح به چاپ میرسونه و بخشی میشه از تاریخ 500 ساله خوزستان. همین کار رو موقعی که به عنوان بازرس دادگستری از تهران میرود به مناطق غربی ایران، کرمانشاه، همدان، دیگر در سفرهاش کتاب نام شهرها و دیهای ایران رو می‌نویسه. نام بود 7000 شهر رو روستا ایران رو توضیح میده، نام‌ها از کجا آمده، چه بوده، بدون فیش کامپیوتری و غیره. این آدمی از این لحاظ بسیار برجسته است.
برگردم به نکته اولتون، بدون شک تحت تأثیری کسانی مانند آخوندزاده بوده، ولی آخوندزاده فرقش با کسروی این هست که به طور جدی در این اندیشه نبوده که بیاد و کار بکنه برای اینکه این نوع اندیشه‌ها در جامعه خیلی رواج بده. آخوندزاده بدبین بوده نسبت به ایران. نامه هایی که می نویسه به مستشار دوله تبریزی و میگه این کارهایی که میکنی به درد نمیخوره و باید اصلا مذهب نباشه تو جامعه، یه مقداریش هم ناشی از شاید یأس باشه، چون به هر حال شما که نمیتونید توی جامعه‌ای که اینقدر مذهب قوی هست بگید که موقع میشه یه کاری کرد که مذهب نباشه، یعنی این امر به محال، یعنی در واقع تعویق به محال هستش به طور کلی. ولی خود نوشته‌های آخوندزاده خیلی روی دوره‌های بعدی تاثیر گذاشته. شاید هم بعضی از کارهای گذشتگان رو کسروی در موقع نوشتن تاریخ مشروطه ندیده بوده. فراموش نکنید که فریدون آدمیت هست که برخی از این کارها رو زنده میکنه و در واقع کار کسروی رو ادامه میده، حتی خیلی علمیتر از خود کسروی کار پژوهش تاریخ رو ادامه میده. ولی به نظر من کسروی رو بیشتر باید به عنوان یک بدعتگذار، به عنوان یک کسی که یک خطی رو دنبال میره و اون رو پایه میگذاره. همین اشاره کردم، نقد به مستشرقان، نقد به خاورشناسان که او آغاز میکنه دیگران دنبال میکنن، کوشش در ساده نویسی فارسی، کوشش در پاک ساختن زبان فارسی در چه دورانی؟ در دورانی که مثلا قول ادبی ایران یا پژوهش در ایران قزوینی بوده که شما امروز باید با دیکسیونر مطالبشو بخونید، اصلا قابل فهم نیست نوشتاش، چون اصلا دشوار می نوشتن که شما واقعا باور کنید که اینا خیلی دانشمندن. و کسروی کارو میذاره کنار، واژه‌هایی رو رواج میده، مانند همین واژه توده رواج میده که نه به مفهومی که مثلا حزب وجود میاد، ولی اصلا نگاهی که میکنه در نوشتاش و شاید هم تحت تاثیر بوده که حتی حزب توده مطرح میشه، چون می نویسه در مقدمه تاریخ مشروطه که خیلی پیش از ساختن حزب توده است که ما میخوایم توده را به جامعه بشناسانیم، یعنی اصلا راجع به توده حرف میزنه، اولین کسی است که در واقع یه سری افراد رو به جامعه میشناسونه. از این لحاظ به نظر من جایگاه خیلی ویژه‌ای داره. من این رو تعریف از اون رو به زیان آخوندزاده نکردم، ولی تأثیر کسروی رو، تأثیر ماندگار کسروی رو در جامعه خیلی بیشتر از تأثیر کارهای آخوندزاده میدونم، با اینکه اون کار بسیار ارزنده‌ای کرد. خانم دوستان شما من می‌خواهم نظر شما در مورد این دوران جدید اینترنت چی هست؟ برای این میگم که رفتش به این اصطلاح مسئله این که دیدن اینی که یک جنبش شروع بشه با یک نفر، با یک روشن فکر، یک گروه یا هر چی، و احمد کسروی به اصطلاح یک آیدیایی رو بیاره و این را بندازه و این به خلال همه دید نظرتون نروده این اینترنت و این چیزای جدید چی هست؟ آیا فکر می‌کنید که اون دوران تموم شده و اصلا یک دوران جدید به وجود اومده که اصلا یعنی اصلا کل جنبش متفاوت شده؟ شما برای باید جنبه پیامبرانه داشته باشید، برای اینکه پرسش رو از من میکنید که بعضی از دوستان میدونن جوابش چیه. من هنگامی که از وارد نظریه‌های تازه زندگیم شدم، آینده به عنوان آینده نگر فیوچریست وارد حوزه یا سپکتر اندیشه شدم تو جامعه و خیلی قبل از اصلا این بحثا معتقد بودم که ما وارد عصر انفورماتیک و عصر دنیای کامپیوتر شدیم به طور کلی و دنیای جدیدی است که الان دیگه یه موضوع پذیرفته است و به همین دلیل هم نکتتون کاملا درست است. دوران تحول در جوامع بشری خیلی شتابان‌تر شده، دانش‌ها خیلی گسترده‌تر و سریع‌تر در اختیار مردم قرار می‌گیره و به همین ترتیب هم فکر بعد اینترنت یک شمشیر دو دم است. اندیشه‌های بسیار بسیار خوب رو رواج میده، توانایی رو داره که کار بد رو هم به اصطلاح رواج بده و این یه چیز دستوری است. اما شاهراه جدیدی است که به نظر من جامعه بشری داره کاملا دگرگون میکنه. در مورد دوران جدید اصولا فکر میکنم که بدون اینکه بخوام وارد بحث جدلی بشم با کسانی در این تالار،
فکر میکنم که اصلا مفهوم ثروت، مفهوم ارزش افزایی در جامعه بشری عوض شد و برای اولین بار این امکان به وجود آمده که ارزش از راههای غیر صنعتی خیلی شتابان‌تر در جامعه بشری شکل بگیره و اینها چیزهای بسیار مهمی است، ولی احتیاج به دعوت دیگه داره در یه زمان دیگه با یه بحث کاملا متفاوتی. و از این لحاظ من شما میتونید بگید که من اینترنتیست هستم یا به هر حال طرفدار جامعه دوران انفورماتیکم و فکر می‌کنم که اصلا مفاهیم عدالت اجتماعی، مفاهیم ظلم، خیلی از اینها عوض شده. اما باید یه نکته رو بگم برای که یه وقت برداشت غلط نشه. من فکر نمی‌کنم این دگرگونی‌ها در جهان مفاهیمی مانند حقوق مردم برای تعیین سرنوشت خودشون رو مثل جامعه مانند ایران تبدیل کرده به وسیله‌ای که هر کشوری تحت عنوان این که ما کشور برتر و یا با فرهنگ جلوتر هستیم بخواهد در اون امور داخلی و ممالک مداخله و به ویژه مداخله نظامی بکنه. یعنی عصر گلوبال اتفاقا احساس وفاداری به سرزمین‌های بومی رو افزایش داده و به درستی هم افزایش داده. و این رو مطرح می‌کنم چون ما در یه فضای دمیدن در کرنای جنگ نشستیم و کسانی برای توجیه مسئله جنگ در ایران، با اینکه به بحث امروز من مربوط نیست ولی برای اینکه تردیدی برای دوستان باقی نگذارم، در این دوران به اصطلاح دمیدن در این کرنای جنگ و کوبیدن در تبل جنگ و دخالت نظامی، به نظر من بسیاری از ارزش‌هایی که قبلا هم وجود داشته امروز اتفاقا مهمتر و برجسته‌تر شده، از جمله عدم نداشتن حق مداخله نظامی کشور در امور داخلی کشور دیگه مگر به بهانه تجاوز به خاک کشور دیگه و یا جنوساید یا نسل‌کشی. و این رو برای این مطرح میکنم که در این دوران کسانی هستن از جمله جامعه روشنفکر ایران که به بهانه همین نکته تحول گلوبالیسم و غیره فکر میکنن جیب من و شما دیگه نداره، ما ایران و آمریکا نداره که اونها میتونن بیان یه تغییراتی رو انجام بدن، کشور ما رو بهبودی ببخشن و غیره. من دارای چنین باوری اصلا نیستم و فکر میکنم که اگرچه مدل‌های دستیابی به عدالت اجتماعی مثلا دگرگون شده ولی اصل ضرورت دستیابی به عدالت اجتماعی دگرگون نشده، اگرچه مدل‌های استقلال یا حتی حاکمیت ملی دگرگون شده، اصل حق حاکمیت ملی دگرگون نشده و این هنوز هم در جامعه بشری وجود داره و از این راز می‌خواستم تردیدی باقی نگذارم که ضمن باور به گلوبالیسم اصلا به این بحث‌های بسیار به نظر من واپسگرای دخالت نظامی در ایران به هیچ وجه باور ندارم. خیلی ممنون از صحبت‌هاتون. خیلی شما این نگاه میگه که احمد کسروی از اولین علمایی بودش که نگاه شرق گرایانه رو نقد میکنه، نگاه خاورشناسان رو نقد میکنه، ولی این نقد احتمالاً با نقد مثل مثلا آقای هدایت نزدیکتره تا اینکه نگاه ادوارد سعید که یک نگاه چیزایی میگه. بخوام اینو بیشتر روی مسئله توضیح بدیم و بعد یه مسئله اینکه این یه نظریه هستش میگه که اسلام به دلیل اون شکلی که اصلا بوده از زاویه خلافت و اینا جوری با قدرت سیاسی در قاطی هستش که اصلا نمیشه، یعنی فرق داره با کریستیانیتی، نوع شکلگیری اسلام و اینا متفاوت هستش و برای همین اصلا جزء فرهنگ، جزء سیاست و جدای ناپذیره. برای هم اون نگاهی که میشه مثلا سکولار چیز متفاوت میشه در دوران، باید یه نگاه دیگه شرقی هم میشه. به نظر من بحثی که شما مطرح میکنید واقعا یکی از مهمترین هر دو نکتهش بخش از مهمترین چالش‌های فکری جامعه ماست که باید بهش پرداخت. در زمینه نقد کسروی به اصولا نگاه خاورشناسان، من فکر نمی‌کنم که غرب ستیز بوده. اصلا موضوع نگاه کسروی نیست که مخالف هر چیزی است که از غرب آمده، چیزی که در اندیشه کسی مانند جلال آل احمد شما می‌تونید ببینید. اصلا کسروی از یه دیدگاه دیگه این موضوع نگاه می‌کنه. مسئله کسروی فقط هم کسروی نیست، چون اگه بخوایم به تاریخ ایران نگاه کنیم، ایران یک کشور امپراتوری بوده در درازای تاریخ و مورد هجوم قرار گرفته و غیره، تیکه پاره شده و بالاخره چیزی ازش مونده. دوران فرسایش فکری سیاسی جامعه ایران و احساس
حقارت جامعه ایران پس از قرارداد ترکمانچای آغاز میشه. یعنی دورانی که ایران برای اولین بار در دوره مدرن که خبر میتونه برسه به مردم و چیزی به نام ایران شکل گرفته در ذهن مردم، حاصل خیزترین بخش ایران از ایران جدا میشه که قفقاز باشه. و در نتیجه این احساس حقارت تو حوزه روشن فکری تحت آمیخته با مدرنیته، آمیخته با نیاز به این که ما چرا باید پیشرفت بکنیم، به یه نوع مجذوبیت و یک نوع احترام و ستایش بدون انتقاد از هرچی که از غرب میاد تبدیل میشه. غرب مدرنیته به ایران میاره، ولی پاره از ارزش‌هایی که از غرب توی این زمینه مدرنیته وارد جامعه ایران میشه ضرورتا مثبت نیست. باید با نگاه به هر حال نیازهای جامعه بهش برخورد کرد. یکی از این ارزش‌ها نگاه بررسی تاریخ ایران از منظر اورینتالیست است که اصلا تاریخ ایران رو از دیدگاه اورینتالیستی توضیح میدن و بیشتر کسانی که این تاریخ رو توضیح میدن، یه نمونه خیلی برجسته‌اش همین ادوارد براون است. اینها کارهای امنیتی با دولت میکردن، یعنی نظریه پرداز هم بودن، فقط پژوهشگر نیستن. و اصلا در دوره از میانه سده 19 به این طرف شما دیگه فقط با کشتی‌های جنگی روبرو نیستید که میان تأثیر میذارن تو کشورهای دیگه، شما نیروی روشنفکری گردن کلفتی روبرو هستید که اتفاقا وقتی 28 مرداد نگاه میکنید، شما نگاه میکنید مثلا به دو شخصیت برجسته دوران 28 مرداد مانند زینر انگلیسی، این استاد ایران شناسی دانشگاه آکسفورده، یعنی کسی که آمده کودتا رو تو ایران تنظیم کنه یا آدم ارتشی نیست، این آدم برجسته، یا کسی که تز میده در مورد اینکه چرا باید تو ایران کودتا کرد خانم اندنتونه، یعنی نه یه آدم ساده بلکه آدمی که مستشرق زبان فارسی رو از خیلی از ایرونی‌ها بهتر میدونسته، ولی با دیدگاه معینی. طرز تفکر چیره اورینتالیستی که متکی بوده بر ارزش‌های داروینیسم اجتماعی در اوج خودش در انگلستان به این میانجامه که اصولاً من سرزمین‌های شرقی اینها عقب مانده‌ام و بنابراین مثلا در مورد مسئله نفت واقعاً فکر می‌کنم جزء حقوق اوناست. بعدها چرچیل رو تبدیل می‌کنه به این فکری که انگلیسی زبان‌ها دارای چنین حقوقی هستند نسبت به دیگران. و امروز هم شما تو نظریه فوکویاما این رو ملاحظه می‌کنید، وقتی این میاد میگه نباید دخالت کرد تو کشورهای دیگه، نه از این منظر که دخالت غلطه، میگه اصلا شایستگی دموکراسی ندارن که شما بخواید دموکراسی برای اینها بسازید. این طرز تفکری است که اون وقت در نگاه به تاریخ چی به وجود میاره، در نگاه به تاریخ یک نظریه نوشته میشه تحت عنوان مال والتر هینز در مورد پیدایش دولت صفوی به عنوان اولین دولت ملی در ایران. چرا؟ چون در دوران آلمانا داره اینو می‌نویسه و اون اندیشه رو رواج میده. کسری به این انتقاد داره، به نگاه به تاریخ ایران از نقطه نظر اورینتالیستی و نگاه منافع غرب. این توی ایران امروز هم شما بسیار از شما دانشگاهی هستید، تو بسیاری از دانشگاهی ایران چی هست؟ یعنی اگه من یه کتاب بنویسم و یه کس دیگه کتاب بنویسه پشتش نوشته باشه که جان مثلا فلان استاد دانشگاه آستین، اون کتاب بیشتر برده روجو قرار میگیره. چرا؟ چون یه آمریکایی نوشته و استاد دانشگاه فلان هست، در حالی که یه ایرانی بنویسه قبل از اینکه مطالعه کنن بگن که این کتاب ارزش داره یا نه دیسکانت شده آردی. و این تو فرهنگ ما چیره است. برای همین هم شما نوشته های ایرانی که نگاه میکنید وقتی میخوان یه موضوع به کرسی بنشونن چهار تا نقل قول از یه آمریکایی میارن یا یه فرانسوی، تموم شد بحث. چرا؟ غلط خیلی از این بحث ها. ضرورتاً اینکه چون یه فرانسوی گفته که این بحث رو درست نمیکنه. و اما در مورد آخرین نکته رو خیلی خلاصه بگم، ببینید یه برداشت بسیار بسیار نادرست دیگری که در مورد نقش اسلام، ولی من اینکه چون چیگری نقد به شیگری نوشتم میتونم این حرف رو بزنم، من به بچه از داده نشکه طرفدارش هستم. تصور این استش که تاریخ شرق زمینه های به دلیل نوع همین که گفتید، نوعی که اسلام در زمان زندگی پیامبر اسلام دولتی شده یعنی سیاسی شده، توانایی این که بتونه سکولار بشه نداره. اصلا تاریخ اسلام تاریخ سکولاری، درست برخلاف برداشتی که وجود داره. یعنی تاریخ دولت‌های شرقی تاریخ چیرگی ساختارهای
دینی بر ساختای فرمانروایی نیست، آمیزش فکریشون هست. ولی شما نگاه کنید از زمان شارلمان، از زمان رسمی شدن مذهب، خیلی قبل از اون ولی به ویژه از اون زمان تا پایان آغاز دوره رنسانس، کلیسا در اروپا ساورین ارتش داره، جنگ صلیبی را بیندازه. در تمام تاریخ اون دوران رهبران دینی نیستن که این کار میکنن، رهبران سیاسی که در قامت دینی ظاهر میشن. در تمام تاریخ صفویه، دوره‌ای که ظاهرا مذهب شیعه رسمی شده در ایران، آخوندهایی که به ایران میرن در پناه قدرت شمشیر زندگی میکنن. یعنی این قدرت شمشیر اگر بخواهد اینا رو کنار میگذاره، کما که در دوران شاه عباس کنار گذاشتن و نقششون بسیار بسیار کم شد. بنابراین ما در تاریخ اروپا با بحث معینی روبرو بودیم به نام جدایی دین و دولت به عنوان دو ساختار. چرا؟ چون نهادی در اروپا به وجود میاد به نام کلیسا، که شما حتی اولین دولت ملی اروپا رو که میدونید که هلند باشه میخواد شکل بگیره، از دو جا باید اجازه بگیره، امپراتوری اسپانیا و کلیسا. کلیسا ساورین هستش. ما با این قدرت ساورین در ساختار دینی اسلامی روبرو نبودیم، به ویژه شیعه. شیعه که اصلا رهبر نداره، مرجع داره، ولی دعوای درونیش تا زمانه این شکلی که کوشش کردن ایجاد کنن به نام ولایت فقیه، هر کسی فتوا میداده، هر کس دستور میتونسته بده. یکی رو میگفتن از اون یکی ارجع هست، بر اون یکی چیره هست، تقلید از اون واجبتر است. و در تاریخ ایران هم نگاه کنید به تمام دوره قاجار، قدرت پادشاه جاهایی تمکین میکنه نسبت به ارباب دین که ضعیف شده، مثل فتوای تنباکو، جاهایی هم نمیکنه، کار خودشو انجام میده. در مورد دوران محمد رضا شاه همینه، دوره رضا شاه همینه. ببینید دوره رضا شاه رو شما در نظر بگیرید، وقتی که آمدن و کشف حجاب کردن، این فقط نیست که از ترس رضا شاه در داخل ایران علمای چیعه حرف نزدن، در نجف هم حرف نزدن. یعنی فکر می‌کنم این با دولت شیعه ضعیفش نکنیم، قبول کرده بودن که با همه اشکالات اینو بپذیریم. با همین اندیشه هم از 28 مرداد دفاع کردن که بالاخره مصدق ممکنه بره اون بر، ولی اقلا این شاه شیعه است، باید حفظش کرد، ولی در پناه اون زندگی می‌کردن. ما در فکر نمی‌کنم که مشکل داشته باشیم که در یه جامعه اسلامی دموکراسی بسازیم. ما تجربه ترکیه رو داریم، تجربه بدی نیست ترکیه، مشکلات خیلی داره، ولی جامعه امروز ایران مساله ساختار دموکراسیش از زمانی که ترکیه وارد ساختار دموکراسی شد جلوتره. سطح دانش آموختگیش، شرکت زنان در حوزه‌های اجتماعی، نهادهای مدنی و از همه هیچ کدوم از این کشورهای دیگر 33 سال تجربه حضور یک حکومت دینی رو تو زندگی اجتماعی نداشتن. شما امروز لازم نیست برید برای مردم بگید که سکولاریسم چیست، بگید عدم دخالت علما در زندگی خصوصی، تموم شد رفت، به نمی فهمن، چون حس کردن این رو در زندگی خودشون. من فکر کنم جمهوری اسلامی آموزشی که در حوزه قد بودن حکومت دینی به جامعه ایران داده از 100,000 کتاب کسروی تواناتره. تو زندگی مردم این چیز رو نشون داده که چقدر دخالت دین در حوزه زندگی خصوصی مردم و زندگی سیاسی جامعه نه تنها به جامعه لب نمیزنه، به دین هم لب نمیزنه. و من باور ندارم که اسلام به توانایی برای دموکراسی نداره، برای که اگه شما به تاریخ مسیحیت نگاه کنید همچین تاریخ پر افتخاری نیست که فکر کنید که اینا مثلا همش داشتن بحث میکردن با هم. تاریخ مسیحیت فراموش نکنید که تا دور مدرنیته ضمن تمام کارهای مثبتش دو تا جنگ جهانی رو انداخته، 100 میلیون نفر مردم کشته شدن درش. این بخشی از تاریخ مدرنیته است، بخشی از تاریخ به هر حال دوران مدرنیته مسیحیه. خب من دو نفر دیگه تو لیست هستند که منم کوتاه صحبت کنم. بله کسی دیگه هم تو لیست اسم نگرفته، فکر کنم برای اینکه شما دیگه خسته نباشید، خسته نشید، من لیست رو میخوام ببندم که بعدم شما امکانی داشته باشید که کسی میخواد کتاب از شما بگیر امضا کنن، وقت داشته باشید برای این کار. شما بفرمایید. بله آقای امیری بفرمایید. دو تا مطلب هست که من علاقه دارم این را بیشتر بودید. یکی اشاره کردید به
ارزش من فکر میکنم تولید ارزش یعنی در واقع همون انباشت سرمایه. گفتیم الان تو دوره اینترنت و این تشکیلات این گردش سرمایه و انباشت اون تغییر کرد، این ارزش تولید ارزش تغییر کرد. اینو اگه بتونی زد تولید خیلی بس بفرد. سوال دوم هم در رابطه با واژه خلق‌ها یا ملیت ها که گفتید این واژه بیسر و پیکریه و مفهوم معنایی نداره. من اشاره میدم به اروپای شرقی بعد از شهم پاچیدن شوروی اولین حرکتی که بورژوازی حاکمین نوخواسته شروع کردن جدایی از شکل سابقی که بهشون اعمال شده بود، مثلا تیتو که در یوگوسلاوی اعمال کرده بود اینا مجزا شدن. البته خب مثل حاملگی با دردم همراه بود، ولی در اصل این بود که خواهان این بورژوازی این رفا خواهان این جدایی بودن. یا مثلا چکسلواکی که تبدیل شده الان به چک و سلوواکی، یعنی در واقع یک روند طبیعی خواسته حالا بورژوازی یا مردم یا خلق‌ها یا ملیت‌ها. چرا این واژه بی‌سرانه نامفهومیه برای شما؟ اینم گفتم خیلی هر کدوم واقعا چند ثانیه بیشتر نمیگم. بحث ارزشی رو بذارید در یه بحث مفصل یه زمان دیگه بکنیم. فقط یک مثال برای شما میزنم که ما امروز با یک کالای روبرو هستیم که برای دومین بار در تاریخ، اولیش که اسم نمیارم چیه، ولی برای دومین بار در تاریخ عرضه کننده اون کالا میتونه هنوز مالک اون کالا باشه، فروشنده. اونم سافت‌ور. شما یه سافت‌ور رو تولید میکنی، بعد یه پلاستیکی که 10 سنت میارزه $400 میفروشی تا ابد هم مال خودتونه بازم میفروشی. این کار نهفته در کالا و مواد خام نیست، یه چیز دیگه هم اضافه شده بشه بدون اینکه بخوام وارد بحث بشم. در مورد مفهوم خلق‌ها و اینها در تاریخ ایران، برای این گفتم بی ربطه، نه اینکه اصولا همه جا بی ربط هست. این رو کنگره ملل خاور به ایران آورد، از مدل روسیه مطرح کردن، آمد تو ایران، حزب کمونیست ایران اینو مطرح کرد و بقیه هم پذیرفتن. تاریخ ایران، تاریخ دولت مرکزی که ملت‌های تو ایران رو به بند کشیده نیست. 900 سال دولت در ایران از زمان غزنویان تا زمان مشروطه دست ترکمان ها بوده. دولت‌های ترکمان در ایران حاکم بودن. اگه به کسی ستم شده مردم یزد. بنابراین این واقعی نیست. یعنی این با مدلی که روسیه شکل گرفته نمیخوره. مدل آمیزش ایران داوطلبانه است. ایران فرش هزار رنگ در هم آمیخته است که شما نمیتونید بیاید بگید که ملتی به ملت دیگه ستم کرده. مثلا فارسا آمدن ستم کرده. 5 بار تبریز رو غارت کردن. 2 بارش روسان، 2 بارش مغولان، 1 بارم عثمانی. هیچ وقت مردم بدبخت کاشان اشکر نکشیدن برای تبریز رو غارت کردن. نبوده تاریخی. این بنابراین مدل هایی که ما انتخاب کردیم از جمله گفتید از مدل های خارج، یکش هم این مدله. مدل این که ایران هم یک کشور کثیر ملل، ایران کشور چند زبانی هست، چندین فرهنگی هست، کشوری است که بسیار در هم آمیخته. ولی این کشوری نیست که به این معنی نیست که نمیتواند اتفاقاتی بیفتد، میتواند، ولی کشوری نیست که یک دولتی آمده باشه در درازای تاریخ سر کار و گفته باشه که ما به عنوان ملت مثلا فارس که وجود نداشته میخوایم دمار از روزگار ملت‌های دیگه در بیاریم. نبوده در تاریخ ایران. حتی شکل گرفتن زبان فارسی داوطلبانه است، شمشیر پشتش نیست. اینکه در دوران رضاشاه کارهای صورت گرفته اینا جزئیه، اینا جامعه نمی‌سازه. من از اینم فراتر میرم، تمام می‌کنم صحبتام. وقتی که مدرنیته به ایران میرسه و در پیامد مدرنیته ناسیونالیسم ایرانی متولد میشه، این ناسیونالیسم با لهجه قفقازی و تبریزی متولد میشه. مثلا در تمام مجموعه ناسیونالیست‌های ایران، پایه‌گذاران فکر ناسیونالیسم ایرانی که شیداگونه هم است، درونگراست، برونگرا نیست، دنبال تجاوز به سرزمین‌های دیگه نیست، شما فقط آقای کرمانی رو دارید از خطه جنوب. بقیه همه مال قفقاز و آذربایجان هستند. یکی از گردن کلفتاشون تقی‌زاده است.
من تقی‌زاده رو ملاقات کردم منزل پدرم. شما یک بار تقی‌زاده رو میدیدید نمیتونستید به این بگید آقای مثلا نماینده ستم ملت فارسه با لهجه غلیظ ترکی که صحبت میکرد. یکیش کسرویه، آخوندزاده است، طالبوف تبریزیه و مجموعه کسانی که از اون منطقه بلند شدن و اینها بیانباله. من تو از این فراتر میرم، یکی از کسانی که تو این دوره تاریخی ایران به دلیل الان ما در آستانه 21 آذری به دلیل کارهایی که بعدها صورت گرفت پیشوری محروم شد به اینکه برها دنبال تجزیه ایرانه و اون دوره هم خطا کرد. این در دوران بعد از آغاز جنبش مساوات طلبها در آذربایجان و انقلاب اکتبر و غیره یه روزنامه بیرونی داد. اسم روزنامهش بود آذربایجان جزء لاینفک ایران. اسم روزنامهشه، مقاله نیست، اسم روزنامه است که پیشوری بیرون میده. یعنی وقتی چنین احساسی وجود داره اینکه رضا شاه بشنوه که رضا شاه را اصلا نمیفهمید این مسائل چیه که بخواد اینو ثابت کنه. بگذاریم که رضا شاه، خب حالا هی ما میگیم قدیمو بکنید، محمد رضا شاه و خانواده پهلوی نیمه قاجار هم نیمه آیرملو هم، خودشون هم نیمه ترکمن هم. اصلا تاریخ ایران شما نمیتونید از هم جدا کنید. شما امروز نمیتونید شهرام نازلی رو از فارس زبان ایران بکشید اگه کرد باشید، امکان ندارید، مال هم هست. این تنیده شده در دل جامعه هست. ما سعی کردیم با عینک اتحاد شوروی به ایران نگاه کنیم، یه دیگه هم سعی کردم با عینک اروپا به ایران نگاه کنم. واقعیت این که باید بیم خود ایران رو بررسی کنیم، ببین واقعا بغرنجی های راستین قومی و ملی در ایران چی بوده، بغرنجی های راستین زبانی در ایران چی بوده و هست، و این رو بهش بپردازیم. مدل هایی رو که به ما رسیده این مدل ها کار نمی کنه. کردستان چی؟ کردستان پایه‌گذار اولین دولت ملی در ایران بوده، نزدیکترین گروه به بقیه مردم ایران هستش، خیلی نزدیکتر از ترکمان هایی که آمدن به ایران چیره شدن. مثلا قابل، یعنی این که بالاخره در سودای این ادعی باشن که یک دولت مستقل کرد درست کنن یه بحث سیاسی عمومیه. اینکه آیا در تاریخ ایران کردستان رو فارس‌ها تقسیم کردن، خیر جنگی بوده بین عثمانی‌ها و دولت صفوی که شمشیر قزلباش هم اینورش بوده، مردم شیراز هم نقشی درش نداشتن. آخرش هم بگم وقتی ارتش ایران رو درست کرد رضا شاه، دو تا سرگرد شیرازی هم توی این ارتش نبود، همه مال آذربایجان و کرد و ترکمان و غیره بودن، جنگجوی جامعه ایران بودن. آخه شما نمیبینید این در هم تنیدگیه؟ ولی بوده از منی چی؟ من بعد نمیخوام بگم، یعنی واقعیت تاریخ رو دارم بیان میکنم. وزیر بودن شیرازی. سوال آخر استند شما. سوالی که من دارم شدم تو بحث شدم چون این شب راجع به عمل تصدی و شیعه‌گری و سپیدی ایشون و وضع ملی ایشون رو در سه دوره صحبت کردی شما، ولی چون خیلی صحبت راجع به اسلام داره میشه، میخوام ببینم این مسائل ایران که داریم میگیم مسائل ما هر از دوران اسلام شروع شد یا یعنی ما قبل از این مسائل نداشتیم؟ و دلیلی که دارم میارم شما صحبت کردیم دو جنبه، ما فعالیت سیاسی هست و فرهنگی، سیاسیش هم مثلا تو همین اتاق در نظر بگیم از 40 نفر 20 نفر ممکنه نظر مختلف 20 نظر مختلف سیاسی باشه، فرهنگی هم که همین برمیگرده فقط از اسلام شروع میشه این فرهنگی یا من قبلا هم بوده. چون مثلا یک کوت بخوام بیارم اونجا از کتاب حسن نراقی راجع به جامعه شناسی خودمانی و میگه که ما خیلی آمون زود سریع میریم این اعراب اومدن اعراب پابرنه که ما رو بینیم بزن درسته که اینجوری نیست، قبل از اسلام هم ما مسائل داشتیم. من اصولا چنین نگاه نمی کنم، من اصلا نمیخوامم برگردم ببینم که اسلام چه اتفاقی انداخته تو ایران، چه بلایی آورده سر ما. مثلا وقتی به تاریخ نگاه میکنم بکنم یکی از بزرگترین زمینه های عقب ماندگی جامعه ایران ایلغار مغول هست، نه آمدن اسلام. یعنی برحال اسلام وقتی وارد ایران میشه کارهای زیادی انجام میده که به زیان جامعه ممکنه باشه، ولی ویران نمیکنه ایران رو. ایران ایلغار مغول، ببینید فراموش نکنید ایران تنها تمدن بزرگ جهان هست که کنار آب بنا نشده. تمام تمدن های بزرگ جهان کنار آب بنا شده، یا کنار رودخانه است یا دریاست. ایران استثناست تو زمینه، برای همین هم تو این به اصطلاح
فلات ایران که آبم کم هست، رودخانه‌ای که به دریا برسه کمه، ما با کلان شهرها در تاریخ ایران رو بودیم که پیرامونش هم روستاها به وجود میاد. مثلا این مدل به هر حال تمدن ایرانی بوده. مغول‌ها این کلان شهرها رو ویران میکنن و نظام آبیاری رو ایران از بین میبرن و ایران هیچ وقت سر بلند نمیکنه از ویران شدن زندگی شهری. یک کمی بلند میشه ولی باز گرفتار یه رشته مشکلات اینا میشه. وقتی من به گرفتاری‌های تاریخی فرهنگی اشاره میکنم، از جمله فرهنگ ایلیاتی جامعه ایران، ارزش‌های ایلی که به جامعه ایران آمده و ارزش‌های مذهبی طریقتی امروز جامعه، این مورد بررسی میتونه قرار بگیره. بحث شاید جالب آکادمیک هم باشه که اگر اسلام نمی آمد چه میشد، اگر شیعه ایران نمی شد چه میشد. من میگم این چیزیست که هست به ما رسیده و این واقعیتی که به ما رسیده دارای گرفتاری ها و دارای جنبه‌های زیبایی است. جنبه زیباش چیه؟ این تنوع قومی، زبانی، فرهنگی جامعه ماست که مثل آمریکا ایران رو توانا داره می‌کنه و اینا رو نباید از بین برد. خیلی زیباست این که در هم تنیده است. جنبه ناتوانش چیه؟ جنبه توانای دیگه‌اش، ما دارای ادامه دارترین و ناگسست‌ترین نظام دیوان سالاری جهان هستیم. یعنی برمیگرده نزدیک به 2700 سال نظام دیوان سالاری، اون چیزی که انگلیس بهش میگن سیویل سرویس، ما ناگسست باقی مونده و ایران رو این نگه داشته. و چون زبان دیوان سالاری هم فارسی بوده در دوره بعد از اسلام، زبان ادبی ایران هم فارسی شده. در مورد دوره مدرن، در واقع باید دوره جدید باید گفت میراث‌های منفی که به ما رسیده جنبه‌های منفی خرافات مذهبی، باورهای دینی است که ضرر زده به جامعه. باورها ها، نه خود مذهب ضرورتاً، و ارزش‌های ایلی، ارزش‌های قومی ایلی، عشیره‌ای که تو سیاست ایران وارد شده، تو زندگی عمومی جامعه ایران بوده، کوشش کرده مشروطه به این پایان بده، ما هنوز گرفتارش هستیم و چگونه باید بهش برخورد کرد؟ به نظرم اول باید شناختش و این رو نباید به داوری من نباید برگردون به اینکه ما بریم دوباره بخوایم از صدر اسلام شروع کنیم همه بریم زرتشتی بشیم. کمکی به مسئله